دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمعی صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. با صدای لرزونی گفتم در مورد این کاغذ چی میگی؟ این کاغذو فائزه به من رسونده. این یعنی شهناز با محمود همدسته. حرفم اما با صدای فریاد کیومرث نصفمون. بسته مهجبی، بسته. تمومش کن. برای حذف شهناز از زندگی من لازم نیست این همه دروغ سر هم کنی. دیدی که اون دستخط رو با دستخط اون دختر کنار هم گذاشتم. اما هیچ شباهتی به هم نداشتن. ولی تو میگی کار اون بوده. خب باشه. صداش میکنم. اینو گفت و از جا بلند شد. در اتاقو باز کرد و بی توجه به اون ساعت از شب با صدای بلندی فائزه رو صدا زد. از ترس تمام بدنم میلرزید. اگه نمیتونستم حرفمو ثابت کنم، معلوم نبود چی به سر زندگی میومد. و آخ که چقدر از کرده خودم پشیمون بودم. نیم نگاهی به اون عکس که افتاده بود جلوم انداختم. اون عکس انگار برای قرنها قبل بود. انگار مهجبین هیجان زده یه تو عکس با زنی که داشت به اون عکس نگاه میکرد، زمین تا آسمون فرق داشت. با خشم چنگی به عکس زدم و تو دستم مچالش کردم. آخه محمود چطور میتونست هم عکس و لباس منو نگه داره، هم قصد جونمو داشته باشه؟ لحظاتی بعد فائزه با ترس عجیبی که تو چشماش لونه کرده بود جلوتر از کیومرث وارد اتاق شد. با دیدن من رنگش شد عین گچ دیوار. کیومرث سر و بست و با جدیت گفت یه سوال ازت میکنم. یه کلام جواب منو میدی. و بعد کاغذو گرفت جلوی فائزه. اینو تو نوشتی؟ فائزه سری به نشونه نه تکون داد. نه خانزاده. نگاه تندی بهش انداختم و گفتم اینو تو ننوشتی فائزه؟ تو به زینب نگفتی برم تو باغ از لای سنگای دیوار این کاغذو بردارم؟ فائزه اما حق به جانب گفت نه خانم جان، من چرا باید این کارو بکنم؟ من اصلا از چیزی خبر نداشتم. دیدید که دستخط من با این دستخط یکی نیست. بعدم رو کرد به کیومرث و ادامه داد به خدا من سرم به کار خودم خانزاده. با خشم از جا بلند شدم. باورم نمیشد گماشته خودم اینطور به هم نارو بزنه. واسه چی دروغ میگی فائزه؟ تو چشمای من نگاه میکنی و دروغ میگی؟ فائزه اما نگاه کرد تو چشمام و گفت خانم جان، به جان خودم دروغ نمیگم. شما به من گفتید اگر چیزی فهمیدم بهتون بگم، ولی من هیچی نفهمیدم هنوز. شهناز خانم به هیچ کسی اعتماد نداره. اصلا هم حرفی نمیزنه. منم اون نامه رو ننوشتم. به چی قسم بخورم که باورتون بشه؟ کیومرث عصبانی در رو باز کرد و گفت برو زینبو بیار. زود باش. خودت هم همراهش بیا. فائزه چشمی گفت و بیرون رفت. با رفتنش کیومرث به تندی نگاهی به هم انداخت و گفت گمونم فقط خدا عالمه که دور از چشم من تو این عمارت چی کار میکنی مهجبین؟ واقعا چطور میتونی تو چشمای من نگاه کنی و دروغ بگی؟ شرمنده و ترسیده سرمو پایین انداختم. هرچند حق رو به کیومرث میدادم و من نباید بهش دروغ میگفتم. اما وقتی کیومرث باورش نمیشد که شهناز بهش نارو زده، من چی میتونستم بهش بگم؟ زینب و فائزه هر دو لحظاتی بعد وارد اتاق شدن. زینب سواد نداشت و من شک نداشتم نوشته رو فائزه اونجا گذاشته. کیومرث با اخمایی در هم گفت حرف بزن زینب، ماجرای اون کاغذ چیه؟ زینب دست باچه بود. مدام دست به صورتش میکشید و اطرافو نگاه میکرد. اما بالاخره با فریاد کیومرث ترسیده لب باز کرد و گفت آقا، من باید با شما تنها حرف بزنم. کیومرث با عصبانیت به سمتش حمله ور شد. گره چارقدش رو گرفت و کوبیدش به دیوار و فریاد زد حرف میزنی که یا بدم بلایی سرت بیارن که تا آخر عمر نتونی یک کلمه حرف بزنی. زینب که حسابی ترسیده بود با گریه گفت باشه آقا جان، میگم. بعدم سرش رو پایین انداخت و ادامه داد 2 روز قبل من رفته بودم گرمابه. حمام کردم و طبق عادت همیشه لباسام رو هم شستم. اما تا اومدم لباسامو بشورم هوا تاریک شده بود، طوری که وقتی از اونجا بیرون زدم پرنده همون حوالی پر نمیزد. همین که 4 قدم از گرمابه دور شدم و وارد اولین کوچه شدم، یکی جلوی دهنمو گرفت و منو کوبید به دیوار. ترسیده بودم آقا جان، به خدا از ترس داشتم پس میافتادم. یه مرد بود که صورتشو پوشونده بود. بهم گفت باید کلید در اون اتاقو براش پیدا کنم وگرنه یه بلایی سرم میاره. ترسیده بودم آقا، مخصوصا وقتی فهمیدم اون مرد همون محمود معروفه که جون خیلیا رو تا حالا گرفته. بهم گفت اگر کلیدو بهش ندم یه بلایی سر بچه‌هام میاره. منم از ترس جون بچه‌هام کلیدو بهش دادم. غلط کردم آقا، بیجا کردم.
ولی به خدا بعدش روز و شب نداشتم. تا اینکه دیروز دم ظهر بود. رفته بودم اطراف اون اتاق پرسه بزنم ببینم اون مرد هنوز اونجاست یا نه که از پشت در شنیدم با یکی که من نمیدونستم کیه حرف میزنه. به طرف مقابلش میگفت امشب مهجبین خانومو خلاص میکنم. آقا جان، من نمیدونستم باید چی کار کنم. اگه به مهجبین خانم میگفتم چی کار کردم و چی دیدم و شنیدم پای خودم گیر بود. برای همین بهشون گفتم فائزه یه کاغذ نوشته و گذاشته تو باغ پشتی عمارت. بعدم اون نوشته رو دادم دخترم نوشت و بردم گذاشتم لای دیوار. گفتم اینجوری خانم از اتاقش بیرون میاد و جونش درمون میمونه. خودم هم داشتم همون حوالی اتاقش پرسه میزدم که اگه خدای نکرده زبونم لال خانم نیومد و کسی خواست وارد اتاقش بشه بتونم به خانم کمک کنم و داد و بیدادی را بندازم. منتها سر بزنگاه شهناز خانم صدام زدن تا کهنه یه بچه رو بشورم. هرچی هم گفتم من کار دارم به گوششون نرفت. منم تا دیدم خانم از اتاق بیرون زدن خیالم راحت شد و رفتم پی کار شهناز خانم. به خدا آقا، من نمیخواستم اینجوری بشه. به خدا خودم 3 روز تمومه که خواب چشمم نیومده از فکر و خیال. ولی منو با جون بچه‌هام تهدید کرده بود. شما خودتون بچه دارید آقا جان. آدم حاضر خودش بمیره ولی حتی یه خار به پای بچهش نره. کیومرث که تا اون لحظه سکوت کرده بود و با صبوری به حرفاش گوش داده بود با عصبانیت گفت واسه چی همون روز بهم نگفتی؟ فکر کردی من نمیتونستم از جون تو و بچه‌هات و خانواده‌ام محافظت کنم؟ زینب که حالا به حقیق گریه افتاده بود گفت خواستم بهتون بگم خانزاده، یادتون هست همون روزی که با عجله داشتید همراه مباشرتون از عمارت میرفتید بیرون؟ دویدم جلو گفتم باید باهاتون حرف بزنم، اما شما گفتید حالا نه. گفتید وقتی برگشتم. شما که رفتید شوهرم هراسون اومد عمارت. گفت دختر کوچیکم بر نگشته خونه. یک کاغذم گذاشته بودن جلوی در خونم که شوهرم میگفت روش نوشته اگه زبون باز کنی دختر دیگه بر نمیگرده خونه. آقا، اون مرد، همین محمود رو میگم، تو این عمارت آدم داره. وگرنه از کجا میفهمید من میخوام با شما حرف بزنم؟ شما که برگشتید من دیگه سراغتون نیومدم. دخترم هم برگشت خونه. میگفت تو راه برگشت از مدرسه ده وقتی از دوستش جدا شده یه مرد جوون سد راهش شده و بهش گفته از عمارت اومده و حال من بده. ازش خواسته سوار ماشین بشه تا اونو به عمارت برسونن. بعدم که دخترم با پای خودش سوار شده بیهوشش کرده و بیرون از ده جایی که پرنده هم پر نمیزده تا نیمه های شب نگهش داشته. دخترم از اون روز از خواب و خوراک افتاده. دیگه حرفم نمیزنه. من آقا، من حتی بردمش، یعنی من دختر 10 سالمو بردم پیش قابله آقا از ترس اینکه خدای نکرده خاک بر سر شده باشیم. اما خدا رو شکر بچم سالم بود. ولی با خودم گفتم اگر لب باز کنم و این بار جون بچه‌مو بگیرن اون وقت چه کاری از دستم ساخته است؟ یا اگر خدای نکرده بی سیرتش کنن باید چه خاکی به سرم بریزم؟ از طرفی هم اگر مستقیم به خانم میگفتم بلوا به پا میشد و اون مرد میفهمید من خاک بر سر زبون باز کردم. از شدت ترس و دلهره قلبم تون تون میزد. باورم نمیشد محمود 3 روز تموم تو اون عمارت بوده و هیچ کسی نفهمیده. از همه بدتر چطور از حال و روز زینب نفهمیده بودم که همچین روزایی رو از سر گذرونده. کیومرث کلافه طول و عرض اتاقو طی می‌کرد. اما بعد از لحظاتی ایستاد جلوی زینب و گفت چند نفر بودن؟ روزی که اومدی با من حرف بزنی کی تو رو در حال حرف زدن با من دیده بود؟ محمود داشت به کی میگفت میخواد مهجبینو خلاص کنه؟ خوب فکر کن و جواب درست بهم بده. زینب بریده گفت همون مردی که اسمش محمود بود رو دیدم. یه بار دیگه هم یه مرد جوونی همراهش بود. کل مدت تو همون اتاق ته طویله بودن. خیالشون راحت بود که کسی به اون اتاق سر نمیزنه. از در پشتی هم وقتی هوا گرگ و میش بود رفت و آمد میکردن. آقا جان، روزی که داشتن این حرفا رو میزدن من اصلا ندیدمشون. بعدم که خواست طرف مقابلشون از اتاق بیرون بیاد متوجه شدم و از ترسم پشت دیوار قایم شدم. حتی بعد از اینکه رفتن بازم از پشت دیوار بیرون نیومدم. دروغ نیست اگر بگم شاید 1 ساعت همونجا موندم و بعد با ترس برگشتم عمارت. من فقط صدای همین محمودی که شما میگید و شنیدم. وقتی گوش وایساده بودم شنیدم که میگفتن امشب همه چیز تموم میشه. میگفت مهجبینو با دستای خودم خلاص میکنم. بعدم گفتن ساعت از 9 شب که بگذره وقتی همه اهل عمارت خوابیدن وارد اتاق خانم میشن. اما اینکه کی جلوشون بود و داشتن باهاش حرف میزدن و اصلا نمیدونم. به جان بچه‌هام قسم نمیدونم. الهی لال بشم اگه دروغ بگم. با این حرفای زینب ترسم 1000 برابر شده بود. فکر این که محمود چند روز تو عمارت بوده
داشت منو به مرز جنون میرسون. تازه با اون همه نگهبانی که تو عمارت بودن. کیومرث به حدی عصبانی بود که میترسیدم خدای نکرده قلبش از حرکت وایسه. در حالی که مدام تو اتاق راه میرفت و محمودو فحش میداد، رو به فائزه کرد و ازش خواست بره مرادو خبر کنه. مراد که وارد اتاق شد، کیومرث صداشو بالا برد. جوری که من از ترس خودم جمع شدم. اون مردک عوضی 2 روز تموم تو این عمارت بوده مراد. میفهمی؟ 2 روز تموم. بحث یه روز و یه لحظه نبوده. بیشتر از 2 روز اینجا بوده. تو 2 قدمی من. تو عمارت من. اگه شبونه می اومد و بلایی سر یکی از ما می آورد، چی کار می‌خواستی بکنی مردک؟ هان؟ اینو گفت و با خشم لگدی به زیر میزش زد. من به تو پول میدم واسه چی؟ این همه آدم دور خودت جمع کردی که دشمن قسم خورده من تا یه قدمی من بیاد، که دشمن من تا اتاق زنم بره. زینب که با این حرفا حسابی ترسش بیشتر شده بود، با گریه دستمو گرفت و گفت خانم جان، تو رو خدا شما یه کاری کنید برای من. نذارید منو بیرون کنن. بچه‌های من بدون دستمزد من از گشنگی میمیرن. نگاه تندی بهش انداختم و گفتم ساکت شو زینب، به حد کافی از دستت عصبانی هستم. مرادم از اون طرف و حالی خراب گفت به خدا آقا، من شب تا صبح یا خودم بیدارم یکی از آدمام. همیشه هم 2 نفر دارن اطراف عمارت پرسه میزنن. اون در سال هاست که باز نشده آقا. من خاک بر سر اصلا فکر نمی کردم کسی از اونجا رفت و آمد کنه. کیومرث هم فریاد زد باید فکر می کردی. وقتی پای محمود وسطه باید به همه چیز فکر می کردی مراد. تو اون بیشرف رو میشناسی. تو میدونی این حیوان منتظره به من و خانواده‌ام ضربه بزنه. من خیر سرم این عمارت رو به تو سپرده بودم مردک. اینو گفت و بازوی مرادو گرفت و کشوندش از اتاق بیرون و با خشم گفت میری تا زمانی که محمودو پیدا نکردی این اطراف پیدات نمیشه. فهمیدی؟ بدون محمود برگردی از هستی ساقطت میکنن. به اون علنگایی که دارن نگهبانی میدنم بگو حواسشون رو جمع کنن. خطای بعدی به قیمت جون همشون تموم میشه. مراد با حالی خراب چشم میگفت و بیرون رفت. با رفتنش کیومرث به سمت زینب برگشت. یالا برو جلو پلاستو جمع کن، از اینجا برو. زینب با گریه به پای من افتاد. خانم جان، شما یه چیزی بگید. خانم جان، به خدا من نمیخواستم تار مویی از سر شما کم بشه. به جون بچه‌هام قسم خانم جان، یه کاری بکنید برام. تو رو خدا. حرف خیره شدم به کیومرث اما اونقدر عصبانی بود که من حتی جرئت نداشتم کلامی باهاش حرف بزنم. چه رسد به اینکه وساطت زینبو بکنم. کیومرث هم بی توجه به حال زار زینب زیر بازوشو گرفت و گفت هر کی جای من بود همین الان وسط همین حیاط فلکت میکرد. خیلی دارم حرمت نگه میدارم که بهت میگم با پای خودت از اینجا بری. گریه زینب شدت گرفت. کاری نمیتونستم براش بکنم. تو اون شرایط باید فقط خودم رو نجات میدادم. نباید میذاشتم کیومرث شک و تردیدی به دلش بمونه. با بیرون رفتن زینب و فائزه به آرومی از جا بلند شدم. هرچند ترس اینو داشتم که کیومرث عکس‌العمل بدی نشون بده، اما نزدیک شدم و بازوشو گرفتم. با این کار به تندی به سمتم برگشت. چشماش قرمز شده بود و عصبانیت و کلافگی رو از توشون میخوندم. واسه همین با آرومی گفتم نکن کیومرث جان، اینجوری نکن با خودت. بیا بشین قربونت برم. حالا که طوری نشده. این حرفو که زدم با خشم گفت دیگه چی باید میشد مهجبین؟ وقتی اون مردک تا اتاق تو اومده، وقتی تا بالای سر سهراب رفته، یعنی خیلی کارا از دستش ساخته است. منم که یه مش آدم دروغگو دور خودم جمع کردم. از اون زینب که مراد خیر ندیده وساطتشو کرده بود و گفته بود زن مورد اعتمادیه، تا تویی که زنم یا تو چشمام نگاه میکنی و به هم دروغ میگی. تو بگو مهجبین، تو همچین شرایطی من به کی اعتماد کنم؟ اصلا به کی میتونم اعتماد کنم؟ سرمو انداختم پایین و گفتم من مجبور بودم کیومرث. بی‌حوصله و سرد گفت همه برای دروغاشون دلیل دارن مهجبین. پس بهونه نیار. من از تویی که زنمی. تویی که جونم به جونت بنده و میدونی چقدر دوست دارم، انتظار دارم با هم رو راست باشی. حتی اگر به ضررت باشه. الانم برو اتاقت. برو بالای سر بچت. من باید تکلیف این ماجرا رو روشن کنم. با بغض گفتم بچه‌م، سهراب بچه تو نیست کیومرث. داری حرف پدر و مادرتو تکرار میکنی؟ یعنی تو حتی متوجه شباهت عجیب اون بچه به خودت نشدی؟ کیومرث رو گرفت ازم. با کلمات بازی نکن مهجبین. خودت میدونی اون بچه رو قد جونم دوست دارم. برو باید برم جایی کار دارم. نمیدونم اون ساعت از شب محمود میخواست کجا بره. هرچی که بود با گریه از اتاقش بیرون زدم.
اما به محض بیرون رفتنم چشمم به خان و طلا خاتون افتاد. هر دو سراسیمه بودن. البته خب معلوم بود که با اون همه داد و هوار کیومرث اونا هم متوجه شده بودن خبرایی. خان با دیدن من به تندی گفت: راسته که محمود تو امارت بوده؟ تو باز چه غلطی داری میکنی زنی که تا اون مردک جون کیومرث رو نگیره ول نمیکنی؟ دست بر نمیداری؟ طلا خاتونم اومد نزدیک و چنگی به بازوم زد و همونطور که انگشتاشو تو دستم فرو کرده بود گفت: هوی زنی که کاری میکنم که مرگ تو آرزو کنی، فقط بتونم به کیومرث ثابت کنم که پای تو وسط بوده. اون وقت من میدونم و تو. بی جواب گذاشتمش و خودمو کشیدم عقب. از شدت خشم و عصبانیت دستام میلرزید، اما حوصله دهن به دهن گذاشتنشون رو نداشتم. واسه همین با عجله به سمت اتاقم رفتم. راستش دیگه هیچ جای اون عمارت احساس امنیت نمی کردم. حس می کردم یکی منو زیر نظر داره. وارد اتاق که شدم مهسا نگران گفت: چه خبره آبجی؟ صدای کیومرث خان کل عمارت رو گرفته. سهراب چند باری از خواب پریده و به سختی تونستم بخوابونمش. با غصه نشستم کنارش. حس می کردم نفسم بالا نمیاد. گره 4 قدم رو باز کردم و انداختم کناری و همه چی رو بهش گفتم. مهسا با شنیدن حرفام سری به نشونه افسوس تکون داد. تو آخرش سر خودتو به باد میدی آبجی. دست بکش از شهناز و بچش. بچسب زندگی خودت. با وجود خان و طلا خاتون و دشمنی که باهات دارن، تو فقط باید شیشتونگ حواستو جمع کنی تا کسی نتونه تو رو ذره‌ای از شوهر دور کنه. بعد تو خودت دستی دستی داری زندگیتو تباه میکنی. بی‌حوصله دراز کشیدم و گفتم: خوابم میاد مهسا. بعدن حرف میزنیم. به ظاهر خوابیدم، اما اونقدر فکر و خیال تو سرم بود که مگه خواب به چشمم میومد. تو عمارت اما از فردای اون روز انگار حکومت نظامی بود. کسی جرئت نداشت از اتاقش بیرون بیاد. خان تمام آدم‌های خودش رو خبر کرده بود و همه همراه آدمای مراد تو عمارت پرسه می‌زدن. همه جوری ترسیده بودن که انگار اسرائیل به عمارت اومده بود. صد البته که محمود برای اهالی اون عمارت چیزی از اسرائیل کم نداشت. همه ترسیده بودن. همه به جز شهنازی که من شک نداشتم هم دست محموده. اما دیگه جرأت گفتنشو به کسی نداشتم. کیومرث هم حسابی با هم سرسنگین شده بود و دیگه این گذشته بی‌تاب دیدنم نبود. بیشتر شب و تو اتاق خودش به تنهایی میخوابید و اگر شبی میومد اتاق من اونقدر با سهراب بازی میکرد که در نهایت کنارش خوابش میبرد و حتی دیگه نیم نگاهی هم به من نمینداخت. منم از غصه اون شبا رو با گریه به صبح میرسوندم. اونقدری ازم دلگیر بود که دیگه اصلا نگام نمیکرد و حتی موقع خواب سهرابو بینمون میخوابوند. تمام وقتش رو هم پی پیدا کردن محمود گذاشته بود و آخ که اگر دست خانکی و مرس محمود میرسید این بار هیچ کسی نمیتونست جلوی خشمشون رو بگیره. اما گویا محمود رفته بود. عین تمام وقتای دیگه جوری ناپدید شده بود که انگار از اول محمودی وجود نداشته. کل آدمهای خان هم به صف شده بودن تا تک تک شهرهای اطرافو بگردن دنبال رد و اثری از محمود. اما محمود انگار دوباره آب شده بود و تو زمین فرو رفته بود. خان میگفت تا اینجا هم کمکاری کردم. باید زودتر از اینا تمام آدمامو میفرستادم دنبال اون محمود نمک و حروم. میگفت پیداش کردم وسط همین عمارت چالش میکنه. طلا خاتونم انگار داغ دلش تازه شده بود که مدام گریه میکرد و میگفت محمود که پیدا شد باید ذره ذره جونشو بگیرید تا بفهمه ما این مدت چی کشیدیم. این وسط اما فقط شهناز بود که انگار بی تفاوت بود به این ماجرا. نرگس هم تو این مدت حسابی جون گرفته بود و توپل شده بود و با وجود چشمای نابیناش به شدت بچه باهوشی بود. گوشش به شدت تیز بود و با هر صدای عکس‌العمل نشون میداد. و حالا که کمی بزرگتر شده بود بیشتر شبیه شهناز شده بود. شهنازی که اون روزا عجیب خوشحال بود از دلخوری آشکار بین من و کیومرث. بعد از 1 ماه سکوت و سرسنگینی کیومرث دیگه دلم طاقت نیاورد. هرچند تو اون 1 ماه بارها پیش قدم شده بودم برای آشتی، اما هر بار کیومرث با زخم زبونی منو از خودش رونده بود. بی نهایت از دستم دلگیر بود که چرا بهش دروغ گفتم و چرا به شهناز و بچه‌ش شک کردم. منم نمیدونستم چطور باید به کیومرث بفهمونم که دست شهناز با محمود تو یک کاسه است. راستش خودمم باورم نمیشد شهناز اینقدر حقیر شده باشه که با کسی که جون پسرعمه‌ش رو گرفته بود، اونم عمه عین طلا خاتون که با وجود شکی که میدونستم به شهناز داشت اما هنوزم تمام قد پشتش ایستاده بود و ازش حمایت میکرد. کیومرث دستور داده بود یه اتاقک گوشه ی حیاط بسازن تا زنای عمارت برای رفتن به گرمابه از خونه بیرون نرن. اینجوری ما هم راحت‌تر بودیم، مخصوصا منی که از سایه خودم وحشت داشتم و با کوچکترین صدایی از جا میپریدم.
اون روز با کمک مهسا رفتم حمام که یهو موقع شستن بدنم یادم افتاد دورم عقب افتاده. اونقدر اون مدت درگیر اتفاقات عجیب و غریب بودیم که به کل همه چیزو یادم رفته بود. بعد از حمام مهسا رو فرستادم پی قابله. از شدت هیجانم و دل تو دلم نبود. یادم توی حیاط منتظر مهسا بودم که یهو چشمم به شهناز افتاد. شب گذشته کیومرث به اتاق اون رفته بود و شهناز از شدت دلخوشی رو پا بند نبود. با فاصله ازم روی تخت نشست و با تمسخر گفت: رنگ و روت حسابی پریده محجبی. انگار حالت زیاد خوش نیست. البته حقم داری. خبر دارم کیومرث محل سگ بهت نمیده. شک ندارم امروز و فرداست که پرتت کنه از این عمارت بیرون. هم خودتو همون بچه‌تو که الکی بستی به کیومرث. با نفرت نگاش کردم. غلطی که خودش کرده بود و به من نسبت میداد. و آخ که چقدر دلم میخواست بهش بگم آبستنم. اما این زن دشمن جون من بود و هرچی دیرتر میفهمید من آبستنم برام بهتر بود. اما مهسا که با قابله برگشت، شهناز برگشت و نگام کرد و با تعجب گفت: قابله خبر کردی؟ نکنه؟ نذاشتم حرفش تموم بشه و با عصبانیت گفتم: دورم زیاد طول کشیده. قابله خبر کردم ببینم دردم چیه. شهناز خندید و با بی‌حیایی تموم حرفایی رو در مورد شبایی که کیومرث تو اتاقش سپری میکرد جلوی مهسا و قابله زد که دلم میخواست همون موقع زمین دهم باز کنه و از شدت شرم منو ببلعه. اما از شدت وقاحت کلامش لرز به جونم افتاد. فکر این که کیومرث به این زن دست زده باشه دیوونم میکرد. با خودم گفتم حتما بهش دست زده، چون تو اون مدت ابدا سمت من نیومده بود. اما از تصور این مسئله اونقدر حالم بد شده بود که چنگی به بازوی مهسا زدم و زیر لب گفتم: بریم اتاقم. نمیخوام باهاش سهم به دهم بشم. مهسا سری تکون داد و از قابله خواست همراه ما به اتاق بیاد. وارد اتاق که شدیم رو به قابله گفتم: بیا معاینم کن. حدس میزنم آبستن باشم. قابله با خوشحالی و هیجان مشغول معاینم شد و کمی بعد لبخند لب ازم فاصله گرفت و گفت: مبارک خانم جان. آبستن هستید. چطور زودتر نفهمیدید؟ حدس میزنم 2 ماه تموم کرده باشید. لبخندی از سر شوق به لبم نشست. این بچه میتونه دلخوری بین من و کیومرث رو تموم کنه. میتونه زندگیمو نجات بده. سری مقداری پول کف دست قابله گذاشتم و گفتم: حواست باشه. احدی به فهم من آبستنم کاری میکنم دیگه تو این ده جایی نداشته باشی. فهمیدی؟ پاتو از این اتاق بیرون گذاشتی هر کسی ازت سوال کرد میگه خانم اون ریزی داشته. واسه جوشونده نوشتم زودتر دورش تموم شه. قابله سری تکون داد و گفت: چشم خانم جان، هر چی شما بگید. خیالتون راحت. من دهنم قرصه. به هیچ احد و ناسی هیچ حرفی نمیزنم. سری به نشونه تایید تکون دادم و از مهسا خواستم قابله رو تا میونه راه ببره. چون نمیخواستم حتی لحظه‌ای با شهناز تنها باشه. میترسیدم دست باچه بشه یا شهناز با 1 کیسه پول خامش کنه و آبستن بودن منو از زیر زبونش بکشه بیرون. هر دو که بیرون رفتن با شوق دستی به شکمم کشیدم و از تو صندوقچه‌ام پیراهن قرمز رنگی که کیومرث عاشقش بود و بیرون کشیدم. فکر یه بچه دیگه حسابی سر شوقم آورده بود. یه بچه دیگه، مثلا یه دختری که کیومرث میگفت دلم میخواد شبیه خودت باشه، با پوست سفید و چشمای کشیده ی عسلی. غروب که شد سهرابو سپردم به مهسا و گفتم ببرتش اتاق خودش و همونجا شامشو بده و پیش خودش بخوابونتش، چون میخواستم هر جور شده دلخوریا رو از دل کیومرث پاک کنم. صدای ماشینش که به گوشم رسید دیگه معطل نکردم و با عجله پایین رفتم. نرسیده بهش اما چشمم به شهناز افتاد. نرگس و بغل گرفته بود و نمیدونم که خودش رسونده بود به کیومرث و جلوش وایساده بود. بچم خیلی بیتابی میکنه واسط کیومرث جان. شبایی که نمیای اصلا خوابش نمیبره. عادت کرده رو سینه تو بخوابه. اینو گفت و با اون یکی دستش که آزاد بود پیراهن کیومرث رو تو تنش مرتب کرد. با دیدن این صحنه نفسم بالا نمیومد. مدام حرفای شهناز از شبایی که کنار کیومرث بود یادم میومد. فکر این که کیومرث دیگه منو دوست نداره داشت دیوونم میکرد و منو به مرز جنون میرسون. اولش پشت ستون ایستادم و نخواستم جلو برم. میترسیدم جلوی شهناز غرورمو بشکنه و باهام نیاد. اون وقت از غصه دق میکردم. اما دلم طاقت نیورد. شهناز که خواست بچه رو بذاره بغل کیومرث، از پشت ستونی که پناه گرفته بودم بیرون اومدم و سلام بلند بالایی کردم. هر دو به سمتم برگشتن. شهناز با اخمایی در هم و کیومرث با نگاهی دلخور و سرد. بغضم و قورت دادم و قدمی به جلو برداشتم. نباید اجازه میدادم کیومرث اون شب با شهناز صبح کنه. برای همین گفتم: کیومرث جان، من
یعنی اگر بشه میخواستم در مورد یه موضوعی باهات صحبت کنم. زیاد طول نمیکشه. شهناز براق شد تو صورتم و طلبکار گفت چقدر تو وقت نشناسی دختر؟ کیومرث هنوز شامم نخورده. الحق که از یه رگت بیشتر از این انتظار نمیره. کیومرث اما با همون نگاه دلخورش داشت خیره به هم نگاه میکرد. چشمم پر از اشک بود. سوزشش رو تحمل میکردم اما پلک نمیزدم که جلوی شهناز گریه نکنم. کیومرث اما نمیدونم تو نگاهم چی دید که نرگس داد بغل شهناز و با صدای آرومی گفت برو واسم حوله بیار شهناز. میخوام دست و صورتمو بشورم. شهناز با صدای بلندی فائزه رو صدا زد. کیومرث اما نگاه تندی بهش انداخت و گفت خودم میتونستم فائزه رو صدا بزنم. میخوام تو برام بیاری. شهناز پشت چشمی نازو کرد و چشمی گفت از کنار من که میخواست رد بشه اما برای لحظه ایستاد و با صدای خشمگین اما آروم طوری که فقط من بشنوم سمسمه کرد شهناز نیستم اگه بذارم کیومرث امشب رو تو اتاق تو باشه. جوابشو ندادم. خیلی وقت بود که در برابر تهدید و توهین دیگران سکوت میکردم. از ترس جونم سعی میکردم زیاد تو چشم نباشم. مخصوصا که فهمیده بودم آبستنم و معلوم نبود با فهمیدن طلا خاتون و خان چه بلایی سرم میومد. شهناز که رفت کیومرث اشاره کرد برم جلو. بی‌طاقت نزدیکش شدم. دلتنگش بودم. دلتنگ کیومرث مهربونی که همیشه و همه جا یه تنه ازم محافظت میکرد. کیومرث خم شد و مشتی آب به صورتش پاشید و گفت کار تو بگو. گفتی زیاد طول نمیکشه. آهی کشیدم و گفتم میشه بریم تو اتاق خودت؟ آخه اینجا نمیتونم. به سمتم برگشت. در مورد محموده؟ چیزی ازش فهمیدی؟ خبری داری؟ سری به نشونه یه نه تکون دادم. به عادت همیشهش لبه یه حوض نشستم و گوشه 4 قدم و دادم دستش تا صورتشو خوش کنه. بی اختیار قطره اشکی نشست روی گونم و زمزمه کردم دلم برات تنگ شده کیومرث. وقتی با هم قهری انگار دنیام میشه قده یه قوطی کبریت. دیوارای این عمارت به هم فشار میارن کیومرث. شبا همش کابوس میبینم. میترسم از دستت بدم. تو رو، سهرابو. و بعد دست روی شکمم گذاشتم و زل زدم به چشمایی که بعد از مدتها انگار رنگ مهربونی به خودشون گرفته بودن و آهسته تر گفتم و این بچه رو. با بهت نگام کرد. صدای قدمای شهناز به گوش رسید. کیومرث بی حرف 4 قدمو گرفت و دستاشو خوش کرد. با غصه گفتم امشب تا خود صبح بیدارم کیومرث. بیدار و چشم انتظار. اگه نیای دق میکنم به خدا. شهناز با عجله حوله رو آورد و بی توجه به منی که هنوز داشتم کیومرث رو خیره نگاه میکردم گفت بیا عزیزم. شامم حاضره. سپردم واسط قیمه بادمجون درست کنن. گفتم غذا رو بیارن اتاق من. نرگسم بعد عادت شده. تا تو نیای اصلا نمیخوابه. حوله رو از دست شهناز نگرفت و نگاهش کماکان به من بود. به سختی جلوی گرگمو گرفتم. قدمی از شهناز فاصله گرفت و بدون اینکه برگرده سمتش گفت شامو تو اتاق خودم میخورم. شهناز اما سری جلو رفت. پس میگم شام دوتاییمونو بیارن اتاق تو. تا لباس عوض کنی شامو آوردن. کیومرث که معلوم بود حسابی کلافه است نفس عمیقی کشید و گفت امشب شاممو با مهجبین میخورم. با شنیدن همین یه جمله انگار بار سنگینی از روی قلبم برداشته شد. انگار سبک شدم به یه باره. بی اختیار اشک و لبخندم قاطی شد. شهناز با کینه نگام کرد و با اعتراض گفت نرگس بدون تو نمیخوابه کیومرث. بچه یه بیچاره جایی رو که نمیبینه. دلبسته یه بوی تن توه. بچه‌م بوی باباشو تشخیص میده. کیومرث سری تکون داد. بیارش تو اتاقم. وقت خوابش خورد خودم میارمش پیشت. اینو گفت و دیگه فرصت اعتراضی به شهناز نداد. و با قدم‌های بلند از پله‌ها بالا رفت. دلم می‌خواست از خوشی جیغ بکشم. شهناز اما حسابی عصبانی بود و رو کرد بهم. دارم برات مهجبین. شهناز نیستم بذارم یه آب خوش از گلوت پایین بره. این بار نمیذارم جون سالم به در ببری. فقط وایسا و تماشا کن. اینو که گفت وحشت زده به سمتش برگشتم. شهناز با این حرفش علنا بهم نشون داده بود که با محمود هم دست بوده. به سختی آب دهنمو قورت دادم و لب باز کردم. پس هم دستی که محمود تو عمارت داشته تو بودی. اخمی کرد و گفت مزخرف نگو. من چه سنمی با اون مردک دارم که بخوام هم دستش باشم. اینو گفت و بدون اینکه بحث و کش بده به سرعت بالا رفت. هرچند من میدونستم که شهناز با محمود دستشون توی کاسه است. اما شنیدنش از زبون شهناز بدجور حالمو خراب کرده بود. چند مشت آب سرد به صورتم زدم و رفتم مطبخ تا سینی شما از خدمه بگیرم. جلوی در اتاق کیومرث که رسیدم تقی به در زدم و با صدایی بفرمایید کیومرث وارد شدم. شهناز و دخترش وسط اتاق ایستاده بودن.
شهناز با دیدنم پشت چشمی نازک کرد. بلای سر بچم نیاره این زن. کیومرث دست دراز کرد و نرگس رو بغل گرفت. خوب به صورت نرگس نگاه کردم. دنبال رد آشنایی تو صورتش بودم. میخواستم ببینم این بچه شباهتی به محمود داره یا نه. اما خب نرگس خیلی شبیه به شهناز بود و هیچ رد و نشونی از محمود تو چهرش نمیدیدی. شهناز نگاه تندی بهم انداخت تا بیرون رفت. کیومرث هم نرگس رو کنار خودش خوابوند و اشاره به من کرد تا سینی رو بذارم زمین. سینی شامو گوشه‌ای گذاشتم و بیقرار نزدیکش شدم. روبروش که ایستادم این بار خودم دست پیشو گرفتم. دست دراز کردم سمت دستای گرمش. کیومرث هم انگار دیگه طاقتش تموم شده باشه کوتاه اومد. دست دور کمرم حلقه کرد و محکم در آغوشم کشید. با این کارش انگار زنده شدم. انگار دوباره از نو متولد شدم. واقعا تو اون عمارت بدون عشق و محبت کیومرث من مرده‌ای بیش نبودم. نفس عمیقی کشیدم و عطر تنشو به ریگم فرستادم که زیر گوشم زمزمه کرد: واقعا آبستنی؟ قابل امروز معاینم کرد کیومرث جان. گفت حدوداً 2 ماه آبستنم. از خودش دورم کرد. دست دور صورتم حلقه کرد و لبخندی به لبش نشست. بوسه‌ای به دستاش که هنوز توی دستام بود زدم و گفتم: منو بخشیدی کیومرث. بوسه‌ای نثارم کرد و جواب سوالم رو خیلی قشنگ داد. اونقدر بیقرارش بودم که اگه صدای گریه نرگس بلند نمی‌شد همونجا دل به دلش میدادم. کیومرث کلافه ازم فاصله گرفت و گفت: شهنازم به عمد این بچه رو والا خون کرد، وگرنه هر شب خودش بچه رو میخوابونه. یهو یاد حرفای شهناز افتادم و دلخور گفتم: از شبای رویایی که با هم داشتید زیاد واسم گفته شهناز خانم. آخ که چقدر امروز با حرفاش غصه خوردم. کیومرث نرگس رو بغل گرفت و با جدیت گفت: مزخرف گفته، بیا. دستشو باز کرد. همونطور که نرگس رو بغل گرفته بود منو هم بغل کرد. بوسه‌ای به سرم زد و گفت: دیگه نمیخوام هیچی رو ازم مخفی کنی مهجبین. نمیخوام یه بار دیگه در مورد شهناز حرف و تهمتی بشنوم. شهناز مادر بچه منه. حتی اگر من دستم بهش نخوره اون دختر دایی منه. نمیخوام حرف و حدیثی پشت سرش باشه. بعد این هر اتفاقی افتاد، هر چیز مشکوکی دیدی، هر خبری به گوشت رسید، یه راست میای به خود من میگی. فهمیدی مهجبین؟ در حالی که میدونستم تا حقیقت تولد اون بچه رو نفهمم دلم آروم نمیگیره، آهسته چشمی گفتم. نیم ساعت بعد کیومرث بچه رو به سختی خوابوند و ازم خواست برم فائزه رو صدا بزنم تا بیاد بچه رو از روی شکمش برداره. با خودم گفتم فرصت خوبیه تا تشری به فائزه بزنم که حواسش رو جمع کنه و زودتر کاری بکنه. برای همین ضربه‌ای به در اتاق شهناز زدم. در که باز شد با دیدن فائزه اخمی کردم و گفتم: کیومرث خان گفتن بیای بچه رو برداری، خوابش برده. فائزه با اجازه از شهناز از اتاق بیرون زد. کمی که از اتاق شهناز دور شدیم نزدیکش شدم و جوری که کسی نفهمه زیر لب گفتم: معلوم هست چه غلطی داری میکنی؟ چرا هیچ خبری نداری واسم؟ نکنه دلت میخواد پرتت کنم از عمارت بیرون؟ هان؟ فائزه دست پاچه شد. چش خانم جان، به خدا شیش دنگه حواسم جمعه. منتها شهناز خانم لام تا کام حرف نمیزنه. یکم دیگه به هم مهلت بدید. تو رو خدا. با هر سر اتاقو باز کردم و اشاره‌ای بهش کردم تا بره بچه رو برداره. فائزه نزدیک کیومرث که شد، قبل اینکه خم بشه و بچه رو برداره کیومرث با جدیت گفت: نمیخوام بشنوم واسه این و اون خبر میبری. فهمیدی؟ تو زندگیت همیشه سعی کن به یه نفر وفادار باشی. یه وفادار واقعی، نه کسی که تا پای پول و مقام میاد وسط خودش رو میبازه و وفاداری رو فراموش میکنه. فائزه معذب چشمی گفت و خیلی زود بچه رو برداشت و بیرون رفت. با این حرف کیومرث حس کردم حساب کار اومده دستش و با خودم گفتم اصلا به درک که شهناز داره سر همشون کلاه میذاره. من کلاه خودم رو به چسبم باد نبره هنر کردم. اگر میخواستم بیشتر از این پاپیچ شهناز بشم قطعا زندگی خودم رو از دست میدادم و اون وقت همه چیزم رو به شهناز میباختم. اون شب بعد از مدت‌ها در کنار کیومرث به آرامش رسیدم و تونستم دلخوری رو از دلش پاک کنم و بهش قول دادم تحت هیچ شرایطی دیگه چیزی رو ازش مخفی نکنم، حتی اگر گفتنش به ضررمون باشه. فردای اون روز اما حسابی کیفم کوک بود. کیومرث رفته بود شهر رو با یه جعبه سرخ رنگ که نمیدونم چی توشه برگشته بود. وقتی گفت برای نهار میخواد همه تو شاهنشین جمع بشیم، با خودم گفتم حتما میخواد همه بفهمن که من و اون دوباره آشتی کردیم. برای همین بهترین لباسمو پوشیدم. با کمک مهسا کمی هم سرخاب سفیداب مالیدم و عطری که کیومرث قبلا از شهر برام خریده بود و زدم و سهرابو بغل گرفتم و پایین رفتم. وقتی رسیدم همه دور سفره جمع شده بودن. اونم بعد از مدت‌ها. کیومرث کنار باقرخان نشسته بود و شهناز روبروش و طلا خاتون کنارش و بعدم دختراش. معذب سلام کردم.
چون توی اون جمع جز کیومرث کسی چشم دیدنمو نداشت. حتی خواهرش که اصلا من کاری به کارشون نداشتم. اما به قول خودشون واسهشون کسر شأن بود که یه رعیت بیارزش عروسشون شده. کیومرث با دیدن من اشاره‌ای کرد تا برم کنارش بشینم. بی توجه به اخم و تخم بقیه لبخندی از سر شوق زدم و جلو رفتم. طلا خاتون با خشم از جا بلند شد و سمت دیگه خان نشست. منم سهرابو کنار کیومرث نشوندم و خودمم کنارش. شهناز از حرص قرمز شده بود و حس می‌کردم داره بغضشو به زور قورت میده. کیومرث جعبه قرمز رنگو از کنارش برداشت و قبل از آوردن غذا گرفت جلوی من. جعبه رو که باز کردم، چشمم به 2 سینه ریز بزرگ افتاد. سینه ریزی با رشته‌های بلند که تا بالای سینه می اومد. 2 سینه ریز درست عین هم. اولی رو برداشت و گرفت جلوی من. اینو خریدم برای مهجبین. به عنوان کادوی تولد سهراب که نبودم و نتونستم اون موقع براش چیزی بخرم. همینطور برای رفع یه سری کدورت‌ها. کیومرث سینه ریزا انداخت کردنم. ولی چشم من خیره بود به سینه ریز دوم که یهو طلا خاتون با اعتراض گفت: شهنازم زنته، مادر بچت. کیومرث با ملایمت جواب مادرش داد: عموم بده مادر، عموم بده. اینو گفت و سینه ریز دوم برداشت و به سمت شهناز گرفت. شهنازی که چشماش پر از اشک بود و با حسرت نگام میکرد. اینو هم برای شهناز خریدم. با مال مهجبین مونه میزنه که بعد حرف و حدیثی پیش نیاد. به مناسبت تولد نرگس. اینو خریدم تا دست از جنگ و دعوا بردارید. من تو زندگیم دنبال آرامشم. زمین و زمان دست به دست هم دادن تا ما تو تقدیر هم قرار بگیریم. پس اینکه هر کسی در فکر حذف و نابودی یکی دیگه باشه، جز رنج و عذاب چیزی به دنبال نداره. میخوام بعد از این سازش کنید. و بعد نگاهش رو بین جفتمون چرخوند و ادامه داد: اینو با هر 2 نفر شما هستم. من سعی میکنم عدالت رو برقرار کنم. شما هم باید دست از جنگ و دعوا بردارید. بی حرف سرمو پایین انداختم. نمیفهمیدم کیومرث چطور از من میخواست سازش کنم، اونم با زنی که قصد جونمو کرده بود. شهناز اما انگار شاکی بود، چون بی توجه به حضور دختر و دامادا و حتی باقرخان لب به شکایت باز کرد و با اعتراض گفت: از کدوم عدالت حرف میزنی کیومرث؟ چطور میتونی تو چشم من نگاه کنی و از عدالت بگی وقتی هنوز انگشتت به من نخورده؟ ساره، بزرگترین خواهر کیومرث، سیلی به صورتش کوبید و با چشمای از حدقه بیرون زده گفت: خدا مرگم بده شهناز، جای این حرفا اینجاست. باقرخان اخمی کرد و گفت: بگونه ها رو بیارن. این بحث هم اینجا تمومه. الحق که شما زنا لیاقت خوبی کردن ندارید. تو هم حرف زندگی تو ببر تو خلبت خودت کیومرث. لازم نیست همه چیزو جلوی بقیه به زبون بیاری. شهناز با شنیدن این حرفا با صدای بلندی زد زیر گریه و از جا بلند شد و خواست از شاهنشین بیرون بره که خان با جدیت گفت: بشین سر جات عروس. امروز بعد از مدت‌ها قرار کل خانواده با هم غذا بخوریم. شهناز اما با اعتراض گفت: نمیمونم خان. سر سفره‌ای که بهم حرمت نمیذارن نمیمونم. این بار اما به جای خان کیومرث جواب داد، اونم با عصبانیت: کدوم بی حرمتی؟ بعد کردم بهت احترام گذاشتم، قد مهجبین واسه سینه ریز خریدم. بعد کردم خواستم جنگ و دعوا تموم شه. شهناز نگاه تندی به کیومرث انداخت: خودت هم میدونی درد من طلا نیست. درد من احترام بین جمع نیست. کیومرث، خودت خوب میدونی درد من چیه. نزار زبون باز کنم که بعدش دیگه حرمتی نمیمونه. خدمه که ناهار رو آوردن و شاهنشین شلوغ شد، طلا خاتون سری مداخله کرد. بازوی شهناز رو گرفت و تون چیزی زیر گوشش گفت و نشوندش کنار خودش. شهناز اما حتی نگاهی به سینه ریز ننداخت و وقتی طلا خاتون خواست گردنش بندازه، سری خودش رو عقب کشید. طلا خاتونم کلافه سینه ریزو کنار خودش گذاشت. سعی کردم تو این ماجرا دخالت نکنم. با خودم گفتم شهناز با این حرفش فقط خودش رو تو چشم دیگران خراب کرد و البته دل منو آروم کرد که کیومرث واقعا بهش دست نزده. اصلا بهتر بود حالا که شهناز همچین رفتاری رو پیش گرفته بود، من با سازش و محبت کیومرث رو میکشیدم سمت خودم. موقع خوردن نهار کیومرث کمی خودش رو به سمتم کشوند و گفت: نمیخوای به همه بگی ما بستنی؟ سری گفتم: نه هنوز زوده. کیومرث سری تکون داد و با شیء گفت. زیر چشمی نگاهی به شهناز انداختم که با نفرت داشت نگامون میکرد. نباید میذاشتم این زن از آبستن بودنم با خبر بشه، چون اگر میفهمید تمام تلاشش رو میکرد تا این بچه به دنیا نیاد. بعد از نهار کیومرث سهراب رو که خوابش برده بود بغل گرفت تا به اتاق من ببره. منم پشت سرش رفتم، اما نرسیده به اتاق از پشت سر صدایی اومد. صدای طلا خاتون بود که با جدیت میگفت: کیومرث، بچه رو که خوابوندی بیا اتاقم کارت دارم. کیومرث چشمی گفت و وارد اتاق شد. سهرابو که خوابوند با شوق نزدیکش شدم. دست دور گردنش انداختم و بوسیدمش و گفتم: خیلی قشنگی کیومرث، دست درد نکنه. زمزمه کرد:
دوستش داری؟ با اشتیاق گفتم خیلی. نیازی به زحمت نبود. همین که خودت هستی واسه من و سهراب و این بچه توی شکمم کافیه. دستم آروم روی شکمم گذاشتم و آهسته گفتم کیومرث جانم، دلم نمیخواد تا شکمم بالا نیومده کسی از آبستن بودنم با خبر بشه. میدونی که کسی توی این عمارت چشم دیدن منو نداره. حالا که بفهمن آبستنم دیگه بدتر. به خدا فکر خودم نیستم، فکر این بچم. کیومرث بوسه‌ای روی پیشونیم نشوند و گفت حواسم هست. من برم ببینم طلا خاتون چی کارم داره. بیقرار دستشو رها کردم و گفتم امشب میای؟ مکسی کرد و نگام کرد. قدمی به سمت در برداشت و با تردید گفت میام. منتظرم باش. بعد از رفتنش لای در اتاقو باز کردم و از دور نگاه کردم به محض ورودش به اتاق طلا خاتون. رفتم پشت در و سرکی به اطراف کشیدم و وقتی مطمئن شدم کسی اون اطراف نیست گوشمو به در چسبوندم ببینم طلا خاتون با کیومرث چه کار داره. که یهو صدای معترض طلا خاتون به گوشم رسید که میگفت کیومرث، داری با زندگی چیکار میکنی؟ مگه تو قول ندادی بین اون زن و شهناز به عدالت رفتار کنی؟ مگه به داییت قول ندادی هوای شهناز رو داشته باشی؟ این زن به حد کافی بابت بچهش قصه‌دار هست. جای دلداری دادنت بدتر عذابش میدی؟ و کیومرث گفت چیکار کنم مادر؟ کم با دل شما راه اومدم. به خودم بود که حتی به صورتش هم نگاه نمی‌کردم. این ازدواج خواست شما بود، نه من. الانم گفتی برو واسش سینه ریز بریز، خریدم. اتاقش هم که میرم. دیگه چیکار کنم شما راضی بشی؟ من گفتم واسه شهناز سینه ریز بخر، نه اینکه بری یکی لنگشو واسه اون زنی که یه هر جایی بخری. بس کن طلا خاتون، اینقدر به زن من توهین نکن. اگه بنا بود برای چش روشنی شهناز بابت به دنیا آمدن بچم چیزی بخرم، باید برای مهجبینم میخریدم. اونم مادر بچمه. طلا خاتون که از صداش معلوم بود حسابی بی‌حوصله و کلافست گفت اصلا اون سینه ریز به کنار. چی میگه شهناز؟ میگه انگشتت بهش نخورده. عدالتت اینه کیومرث که بری به اتاق این زن بیچاره و اون به دلش کنی؟ واسه یه زن چی بدتر از این که شوهرش نخوادش؟ کیومرث، منو ببین. من سالهای سختی رو با سایه هوو گذروندم. گندشو یکی دیگه زد، تاوانشو من دادم. من هوودار شدم تا وجدان آقا آسوده بشه. رفت یه زن از رعیت گرفت، به خیالشون زن قدر میدونست. اما تهش چی شد؟ تهشون زنی که گذاشت تو کاسش. رعیت همینه کیومرث. دستتو تا آرنج پر از عسل کن، تهش گازت میگیره. اما شهناز از خودمونه. اصیله، خانومه، باوقاره. همه چی تمومه. هنوز حتی مچ دستشو یه نامحرم ندیده. من مطمئنم اون زنی که برات دعا گرفته که هیچ میلی به شهناز نداری. بس کن طلا خاتون. مگه من شهنازو تازه دیدم؟ اون موقعی که خبری از مهجبین نبود، مگه من نگفتم این دختر رو نمیخوام؟ گفتم شهناز برای من عین خواهرامه. محمود که رفت جفتاتو کردی توی یک کفش که سهراب زن از غریبه گرفته. تو بیا از قم زن بگیر. چی بهت گفتم مادر؟ گفتم هر کی الا شهناز. اون موقع که برام دعا نگرفته بودن. من از روز اول شهنازو نمیخواستم. الانم فکر نکنی سر لج اون یا به خاطر گوش دادن به حرف مهجبینه که بهش دست نمیزنم. نه، من نمیتونم با زنی که هیچ علاقه‌ای باهاش ندارم بخوابم. بخوای سر این ماجرا به من پیله کنی، پی همه چیو به تنم میمالم و متارکه میکنم ازش. به اینجای حرفش که رسید موندن و صلاح ندونستم و با عجله خودم رو کنار کشیدم تا یه وقت اگر خواست بیاد بیرون منو نبینه. و دقیقاً همینطور شد. کیومرث بلافاصله از اتاق بیرون زد و من از شدت شوق کم مونده بود جیغ بکشم. دیگه انگار خیالم راحت شده بود. روزها از پی هم میگذشت و من غرق خوشی که هر لحظه ترس از دست دادنش رو داشتم روزامو سپری میکردم. نرگس که شروع کرد به غلط زدن و به شکم رفتن، کم کم علائم آبستن بودن منم مشخص شد. سعی میکردم لباسای بلند و گشاد بپوشم و کمتر از اتاقم بیرون بیام. میترسیدم بلایی سرم بیارن، برای همین لحظه تنها نمیموندم. با وساطت من و گریه ها و التماسای زینب بالاخره کیومرث بخشیده بودش و زینب برگشته بود سر کارش. اینجوری برای منم بهتر بود، چون هرچی نبود من هنوزم کمی بهش اعتماد داشتم و در نبود مهسا میتونست همدم خوبی برام باشه. اما مدتی بود متوجه نگاه‌های زیرزیرکی مباشر کیومرث مهسا شده بودم. جوون خوبی بود. پدرش مباشر قدیمی باقرخان بود و خودش رفیق و مباشر کیومرث. یه ازدواج ناموفق داشت و بعد از طلاق دادن زنش که شهری بود برگشته بود روستا و همیشه هم با کیومرث بود. تازه وارد ماه 4 شده بودم که یه روز کیومرث اومد و حرف مباشرش رو پیش کشید. اسمش مهدی بود و حدوداً 36 ساله. البته که از مهسا خیلی بزرگتر بود. اما با توجه به گذشته مهسا بهترین مورد ممکن بود.
برای همین نمیخواستم به خاطر اختلاف سنی زیاد دست رد به سینه‌اش بزنم. کیومرث میگفت اون خواسته اول نظر ما رو بدونه و بعد اگر ما صلاح تونستیم با مهسا صحبت کنیم. ظرف میوه رو جلوی کیومرث گذاشتم و کنجکاو گفتم تو تاییدش میکنی کیومرث جان؟ مورد اعتماده؟ کیومرث به سختی سهراب رو نگه داشت تا تکه میوه‌ای به خوردش بده. اگر مورد اعتمادم نبود که این همه سال کنار من نبود عزیزم. مهدی جوون خوبیه. یکم سنش بالا هست اما سرد و گرم چشیده است. بعد از متارکش قدر زن و خوب میدونه. خودش هم پا پیش گذاشته. خیلی وقت بوده که میخواسته بیاد جلو. منتها روش نمیشده. دیگه 2-3 روز پیش بالاخره دلو زد به دریا. از خودش خونه داره، وضعش هم خوبه. سوای این که مباشر منه، به یه سری از زمینای پدرش هم رسیدگی میکنه. خلاصه که من تضمینش میکنم و اونقدری بهش اعتماد دارم که پاشو به امارتم باز کردم. لبخندی به لبم نشست و گفتم نمیدونی چقدر دلم میخواد که مهسا با یه مرد خوب و اصیل ازدواج کنه. دلم میخواد به حدی خوشبخت بشه که جبران تمام این سالها بشه. خواهرم خیلی سختی کشیده کیومرث. حقشه بالاخره به آرامش برسه. در مورد این موضوع هم باهاش حرف میزنم. ببینم مزه دهنش چیه. خودم بهت خبر میدم. فقط اگر مهسا ازدواج کنه و بره، من مورد اعتمادترین آدمی که میشناسم و از دست میدم. بعدش نمیدونم تو این امارت به کی میتونم اعتماد کنم. کیومرث بعد از مکسی کوتاه گفت اگه دوست داری برم سراغ مادر فردوس. شنیدم دختر دومیش رو زمینا کار میکنه. بعد از فوت فردوس خیلی سعی کردم هواشونو داشته باشم. الانم اگر تو بخوای میتونم خواهرش رو بیارم کمک دستت باشه. با به خاطر آوردن سرنوشت فردوس بیچاره با غصه گفتم فردوس بیچاره به ناحق از بین رفت. کیومرث سخمی کرد و گفت کل اهل امارت میگن فردوس خودش رو از بین برده. منتها تو هنوز حرف خودتو میزنی. نمیخواستم اوقاتمون رو تلخ کنم. بعد از 1000 بار بحث کردن سر فوت فردوس و به نتیجه نرسیدن ترجیح دادم دیگه سکوت کنم. کیومرث که سکوتمو دید از جا بلند شد و گفت فردا با مهسا حرف بزن. منم خبر میفرستم برای مادر فردوس. اگه خواست دختر دومش رو میفرسته. نخواستم میگردم یکی رو پیدا میکنم که قابل اعتماد باشه. تو نگران این چیزا نباش. از جا بلند شدم و سر زدم تو چشماش و گفتم میری پیش شهناز؟ سری به نشونه مثبت تکون داد. خودمو تو بغلش جا دادم و گفتم شبایی که نیستی انگار صبح نمیشه کیومرث. خواب چشمم نمیاد. بوسه‌ای به دستم زد و دستور کمرم حلقه کرد. میدونی که وضع منم همینه. منتها مجبورم عزیزم. نمیخوام دوباره جنگ و دعوا را بیفته. دوست دارم آرامش برقرار باشه تو این امارت. بعدم دستی به شکمم کشید و ادامه داد. هنوز نمیخوای بگی آبستنی؟ مادرم چند روز قبل سراغ تو میگرفت. میگفت چی شده که مهجبین یه مدت آسه میره آسه میاد. نه با کسی حرف میزنه نه کاری به کار کسی داره. منم بهش گفتم بعد عروس عاقل و گوش و حرفی داری که سرش به زندگیش گرمه. غرولند کنان گفتم خب میگفتی بهش که مهجبین از ترس جونش خودشو تو اتاقش حبس کرده. اینم میگفتی که مهجبین 10 بار ازم خواهش کرده عطای این امارت و مال و ملک و بلقاش ببخشیم و برای زندگی بریم شهر. منتها من نمیتونم دل بکنم از اینجا. کیومرث اخم میکرد. در مورد این موضوع قبلا حرف زدیم مهجبین. دوست ندارم دوباره این موضوع رو باز کنم. خودت میدونی من تنها پسر خانم. وارث کل این ثروت. این همه مال و املاک و توی این دهه به این خوشاب و هوایی رها کنم. برم شهر بشم زیر دست یه مش بچه شهری. خدا وکیلی این انصافه. 2 دستم رو روی سینه‌اش گذاشتم و پیراهنش رو تو تنش مرتب کردم و گفتم برو عزیزم. امشب انگار قراره دعوامون بشه. فقط صبح زود منتظرت باشم. بوسه عمیقی نثارم کرد و گفت بدون دیدنت نمیرم. با روی خوش راهیش کردم بره و پشت بندشم رفتم سراغ مهسا و کل ماجرا رو گذاشتم کف دستش. مهسا با شنیدن خبر خواستگاری نصف و نیمه مهدی گونه‌هاش گل انداخت و با هیجان گفت واقعا خودش منو خواسته یا شما بهش گفتید؟ یه تای ابرومو بالا دادم و گفتم از خودشم باشه. هم سنش هست و بیشتره، هم تجربه یه زندگی مشترک چند ساله اینو موفق داشته. از خودشم باشه خواهر دست گلمو بهش بدم و بشه تنها با جناق خان. مهسا که نمیتونست جلوی لبخندش رو بگیره با شوق گفت تو که غریبه نیستی آبجی. منم چند باری چشمم بهش افتاده. راستش از تو چه پنهون. ازش خوشم اومده. اگر خودش با پیش نمیذاش امروز و فردا بود که اختیارمو از دست بدم و خودم بهت بگم یه جوری حالیش کنی. نیشگون آرومی از بازوش گرفتم و گفتم چشم آقات روشن خانم. دیگه چی؟
میخواستی منو بفرستی از پسر مردم خواستگاری کنم لابد. جمع کن خودتو مهسا. زیاد بهش رو ندی یا منم یکم تاقچه بالا میذارم. بذار برای به دست آوردنت یکم تلاش کنه. اون وقت قدرتو بهتر میدونه آبجی. مهسا نگران گفت تاقچه بالا یعنی چی آبجی؟ نری بهش بگی من گفتم نه ها. یهو دیدی رفت و پشت سرش هم نگاه نکرد. والا با اون رسوایی که تا ابد پشت اسم ایل و طایفه ما هست کی میاد منو بگیره؟ سری به نشونه ی افسوس تکون دادم. از دست رفتی مهسا خانم. یکم خوددار باش. باید اول برم با آقا جون حرف بزنم. مهسا رو ترش کرد. کدوم آقا جون آبجی؟ مگه اون اصلا یادش هست دختری به اسم مهسا داره؟ اصلا تو مگه خودت میخواستی عقد کیومرث خان بشی بهش گفتی؟ اون وقت حالا نوبت من که شد میخوای بری بگی که سنگ بندازه جلوم؟ از جا بلند شدم و گفتم ماجرای من و تو فرق داشت. من نمیرم بهش بگم که بخوای سنگ بندازه. کیومرث رو میفرستم جلو. آقا جون رو حرف خانده که حرفی نمیزنه. بذار تو با عزت و احترام بری خونه ی شوهر که فردا روز همین بیکس و کار بودن تو چماق نکنم بکوبن تو سرت. من هرچی میگم واسه خیر و صلاح خودته. نه ترس جونم. این آقا مهدی دل باختت شده. بازم دست ازت نمیکشه. بهم اعتماد کن. مهسا با سرخوشی دراز کشید و خیره شد به سقف. میدونستم تو سرش هزار جور رویا و خیاله. واسه همین شب خیری گفتم و تنهاش گذاشتم. اما از ته قلبم آرزو داشتم که مهسا خوشبخت بشه. چون واقعا حق داشتن یه زندگی خوب و عاشقونه رو داشت. زندگی که تو اون سالها به خاطر ندونم کاریای من از دست داده بود. فردای اون روز قرار شد کیومرث به دیدن آقا جون بره. آقا جونی که بدجور دست از دخترا شسته بود. شنیده بودم زنش دوباره آبستن شده و هر دوبار بچه‌ش افتاده. و قابله بهش گفته اگه یه بار دیگه آبستن بشه جون خودش به خطر میفته. مهسا میگفت این زن تا یه وارث واسه آقا جون نیاره دست بردار نیست. اون روز کیومرث رفت تا با آقا جون صحبت کنه. اما وقتی برگشت حسابی اخماش در هم بود. هول کردم که نکنه آقا جون باهاش بد برخورد کرده. برای همین سری جلو رفتم و کتشو از تنش کشیدم. چی شده کیومرث جان؟ حرف زدی با آقام؟ سری به نشونه ی مثبت تکون داد. سکوتشو که دیدم گفتم خب چی گفت؟ هیچی. راضی بود. گفت هرچی خودتون صلاح میدونید. گفتم پس مهدی و خانوادش بیان اینجا خواستگاری یا امارت؟ گفت هر جا مهسا زندگی میکنه همونجا هم بیان خواستگاریش. قرار شد شب خواستگاری خبر بفرستم آقا تو برادراتم بیان. اینجوری بهتره. نزدیکش نشستم و گفتم پس چرا به هم ریخته ای؟ هیچی. برگشتنی که از اهالی آبادی صد راه هم شد. میگفتی شب نزدیک باغ پسته محمودو دیده. گویا داشته از سر زمین برمیگشته. دیر وقتم بوده. با شنیدن اسم محمود هول افتاد به دلم. تمام تنم سوس شد انگار. نمیدونستم کابوس محمود قراره کی دست از زندگی من برداره. کیومرث نگران گفت چه شد تو؟ رنگ به صورت نداری. اشک نشست روی گونم و با وحشت گفتم میترسم کیومرث. من از این مرد قد تمام دنیا وحشت دارم. اصلا باورم نمیشه یه روزی من زنش بودم. وقتی به اون روزا فکر میکنم انگار اون مهجبین مرده. محمود دوبار قصد جونمو کرده. یه بار تو نجاتم دادی و یه بار زینب. اگه بار سوم به هدفش برسه چی؟ من به درک. این بچه. چنگی به شکمم زدم و گریم شدت گرفت. کیومرث منو سمت خودش کشید و دست دور تنم حلقه کرد و با غصه گفت نکن اینجوری با خودت. مگه من مرده باشم که کسی بتونه به تو آسیبی بزنه؟ یه مدت هر شب خودم پیشت میمونم. از اون طرفم میسپرم چند نفر دیگه هم بیان و دور امارت نگهبانی بدن. جوری که یه پشه هم بدون اجازه وارد امارت نشه. خواهر فردوسا هم هر چه زودتر میارم تا شب و روز کنارت باشه. بار نمیذارم محمود حتی از 7 فرسخیت رد بشه. با غصه گفتم چرا تموم نمیشه این رنج و عذاب؟ محمود کی میخواد دست از این انتقام لعنتی برداره؟ کیومرث مشغول نوازش کردن موهام شد و بعد از چند بوسه که روی موهام کاشت با جدیت گفت من باید تمومش کنم عزیزم. محمود تا روزی که زنده است برای ما یه تهدید جدی حساب میشه. این بار خیلی بیگدار به آب زده. شده در تک تک خونه های این دهو میزنم و پیداش میکنم و با درد و رنجونشو میگیرم تا داغ مرگ برادرم خنک بشه. این بار به سادگی ازش نمیگذرم جونم. با این حرفای کیومرث چنانی بیقرار شدم که بچم برای اولین بار تو شکمم حرکتی کرد. دست گذاشتم روی شکمم و بیشتر فرو رفتم تو آغوش کیومرث. اما ترسیلونه کرده بود تو دلم که رهایی ازش ممکن نبود. محمود دوباره برگشته بود ده و معلوم نبود این بار میخواست چی کار کنه.
این که من تو اون شرایط چه حسی داشتم و خودمم نمیدونستم. محمود انگار غریبه ترین آدم روی زمین بود واسه من. مردی که باورم نمیشد روزی باهاش سر روی بالش گذاشتم. اصلا نمیدونستم چطور یه روزی عاشقش بودم و باهاش زندگی میکردم. هرچند اون اسمش عشق نبود. چون من عشق با کیومرث شناختم. من با عشق کیومرث بود که از نو متولد شده بودم. یادم اون روزا شهناز حسابی به هم ریخته بود. اما اینو شاید فقط منی که بهش شک داشتم متوجه میشدم. زیاد از اتاقش بیرون نمی اومد. بیشتر اوقات نرگسو به دست فائزه میداد و حتی اصراری برای رفتن کیومرث به اتاقش هم نداشت. و همین منو به شدت مشکوک کرده بود. گذشت تا درست 1 هفته بعد از اینکه کیومرث خبر از برگشت محمود داده بود. کیومرث اون مدت اونقدر به هم ریخته بود و تو فکر پیدا کردن محمود که به کل ماجرای خواستگاری مهسا رو فراموش کرده بود و 1-2 باری که من ازش سراغ گرفته بودم گفته بود بهتره این ماجرا به زمان بهتری موکول بشه. لااقل برای وقتی که محمود پیدا بشه و خیال کیومرث بابت خطرای احتمالی از جانب محمود راحت بشه. یکی از نیمه شبایی که کیومرث به اتاق شهناز رفته بود در اتاق زده شد. مهسا پیشم خوابیده بود اما اونقدر خوابش سنگین بود که اصلا تکون نخورد. راستش میترسیدم در رو باز کنم. حتی اگر کل عمارت پر از نگهبان بود من بازم به کسی اعتماد نداشتم. ضربه دوم که به در زده شد صدای آهسته زنی به گوشم رسید. سریع از جا بلند شدم. نزدیک در شدم و گفتم کیه؟ فائزم خانم، در رو باز کنید. در حالی که هنوزم میترسیدم که نکنه کسی همراهش باشه آهسته در رو باز کردم. فائزه با رنگ و رویی پریده روبرو ایستاده بود و مدام اطرافش رو میپایید. تا در رو باز کردم سری کاغذی گذاشت کف دستم و گفت اینو تو وسایل خانم پیدا کردم. من باید برم. اینو گفت و به سرعت از اتاقم دور شد. قلبم تون تون میزد. حالت ترس حتی یادم رفته بود در رو ببندم. سری فانوس رو روشن کردم و کاغذ رو باز کردم. دستخط آشنایی روی کاغذ بود. باید ببینمت. 3 روز دیگه همون جایی که برای اولین بار دیدمت. لب کشیدم و روی زمین نشستم. نمیدونستم باید چی کار کنم. اصلا اون کاغذ رو نشونه کیومرث بدم یا نه. دیگه آروم و قرار نداشتم. خواب چشمم نمی اومد و اصلا نمیدونستم دقیقاً این کاغذ رو کی نوشته و دیدارشون قراره کجا باشه. تا صبح 1000 بار تا دم پنجره رفتم و برگشتم. همش ترس اینو داشتم که محمود دوباره بیاد تو عمارت و بلایی سرم بیاره یا بلایی سر بچم بیاره. صبح که کیومرث اومد پیشم سری کاغذ رو برداشتم و رفتم سمتش. تا چشمش من افتاد با تعجب گفت این چه حال روزیه؟ چرا چشمات قرمزه؟ چرا رنگ به صورت نداری مهجبین؟ کاغذ رو گرفتم جلوش و بی اختیار اشک روی صورتم نشست و گفتم این کاغذ، اینو پیدا کردم سمت اتاق شهناز. کیومرث با اخمایی در هم کاغذ رو برداشت و بازش کرد. با دقت نگاهی به متن کاغذ انداخت و گفت دستخط. حرفش رو قطع کردم. دستخط محموده. با تردید نگام کرد. برای تو نوشته. وحشت گفتم نه اصلا. این چه حرفیه؟ اینو من سمت اتاق شهناز پیدا کردم. حتما واسه اون نوشتنش. چرا باید برای شهناز بنویسه؟ اون اگر میاد تو این عمارت پی تو میاد. حتما اینو برای تو نوشته. اولین بار کجا تو رو دیده؟ این کاغذو کی به دستت رسونده؟ چه موقع بوده؟ با ناباوری گفتم چی میگی کیومرث؟ من هیچ صنمی با اون مرد ندارم. اصلا میفهمی چی میگی؟ اون میخواست منو از بین ببره. اون وقت من باهاش قول و قرار بذارم. بعد خودمم بیام این کاغذو نشونت بدم. کیومرث با عصبانیت گوشه ی اتاق نشست و کاغذو چند باری با دقت نگاه کرد. لعنتی به خودم فرستادم و جلو رفتم. کیومرث، من اگر میخواستم با این مرد برم سر وعده چرا باید به تو بگم؟ من این کاغذو از فائزه گرفتم. اونم گفت از وسایل شهناز پیدا کرده. کیومرث با غیظ نگام کرد. قرار بود دور شهنازو خط بکشی مهجبین. با حرص گفتم نمیدونم چرا نمیخوای باور کنی شهناز بهت نارو زده. هرچی هم بگم تو حرف خودتو میزنی. بعدم من کاری به فائزه نداشتم. دیشب خودش اومد اینو بهم داد و رفت. نمیدونم تو چرا نمیخوای دست شهناز رو بشه. اونم وقتی همچین خطایی کرده. کیومرث بی حرف با عصبانیت کاغذو برداشت و بیرون رفت. دستامو مشت کردم و جیغ خفه‌ای کشیدم. کیومرث هیچ جوره باورش نمیشد اونی که خطا کار بوده شهناز بوده. نه من بخت برگشته. در اتاقو باز کردم و سرکی به بیرون کشیدم. کیومرث به سمت اتاق شهناز رفته بود. لب گزیدم و کمی خودمو جلو کشیدم. کیومرث به یه ضرب
در رو باز کرد و داخل شد. نگاهی به اطراف انداختم. زینب داشت از پله ها بالا می اومد. سری جلو رفتم و سینی صبونه رو از دستش گرفتم و آروم گفتم برو سمت اتاق شهناز. گوش وایسا ببین چی دستگیرت میشه. زینب با گیجی گفت چرا خانم جان؟ چی شده؟ دستش رو گرفتم و هلش دادم سمت اتاق. برو اینقدر سوال نکن. زینب چشمی گفت و به سمت اتاق شهناز رفت. چند دقیقه‌ای گذشت تا بالاخره سر و کلش پیدا شد. با دیدنش نگران گفتم چی شد؟ بحث کردم با هم؟ زینب شونه‌ای بالا انداخت و گفت نه خانم جان، بحثی نکردن. فقط کیومرث خان به شهناز خانم گفتن میخوان یه سفر 3 روزه برن شهر. گفتن هوای خودش و بچه رو داشته باشه. بعدم وسایلشون رو جمع کردن و سری سوار ماشینشون شدن و رفتن. کلافه گفتم تو این شرایط سفر معلوم نیست چه نقشه‌ای تو سر کیومرث خانه. انگار واقعا کیومرث از عمارت رفته بود. البته بدون خداحافظی کردن از من. همون روز بعد از رفتنش بود که خواهر فردوس به عمارت اومد. لاغر اندام بود و بی‌شباهت نبود به خواهر جوان مرگ شدش. دستای پینه بسته و خط اخم روی پیشونیش خبر از زندگی سختش میداد. با غصه نگاش کردم و دستشو گرفتم. خوبی همیرا جان؟ مادرت خوبه؟ آهی از ته دل کشید. خوبه خانم. به مرحمت شما. خدا خیر بده خانزاده رو. همیشه هوای ما رو داشتن. امروز صبحم اومدن گفتن اگر بخوام میتونم بیام بشم ندیمه شما. منم گفتم چی بهتر از این. البته ننم مخالف بود. میگفت نمیخوام بری تو عمارتی که جسم بیجون خواهرت از توش بیرون اومده. اما من ترسی از اومدن به اینجا ندارم. چون معتقدم فردوس عمرش به دنیا نبوده. وگرنه تا خدا نخواد برگی از درخت نمیافته. لبخند تلخی زدم. فردوس برای من عین خواهرم بود. اینو از صمیم قلبم میگم. دختر زرنگ و عاقلی بود. امیدوارم تو هم عین اون باشی، اما عاقبتت به خیر باشه. فقط حواستو باید حسابی جمع کنی. توی این عمارت جز کیومرث خان بقیه اهالی قصد جون منو دارن. قطعا بودنت کنار من ممکنه عواقب سنگینی داشته باشه. برای همین باید حواستو خوب جمع کنی. تا جایی که میتونی نباید از من جدا بشی. تو اتاق خواهرم مهسا میمونی. باقی روز رو هم باید کنار من باشی. موزه تو هم خودم میدم. به خاطر ظلم و ناحقیم که در حق خواهرت شده تا ابد هوای خانواده‌تو دارم. همیرا ازم تشکر کرد و بغچش رو برداشت و همراه مهسا راهی اتاقش شد. حالا با بودن مهسا و همیرا و زینب کمی خیالم راحت‌تر شده بود. به هر حال با وجود این 3 نفر کسی به این راحتی‌ها نمیتونست به من آسیب برسونه. خبری از کیومرث نبود و واقعا نمیدونستم هدفش از این سفر چند روزه چیه. اونم تو شرایطی که میدونست محمود تو چند قدمی عمارته. همیرا هم دختر زرنگی بود. کل وقت این پروانه دور من و سهراب میچرخید. خیلی هم حواسش بود که زیاد از جلوی چشم من دور نشه. اینجوری خیال منم راحت‌تر بود. از عمد هم مزدش رو 2 برابر و جلو بهش داده بودم تا دلش گرم بشه. البته یه جورایی میخواستم عذاب وجدان خودم رو کمتر کنم. بهش سپرده بودم نصف مزدش رو مستقیم به مادرش بده. گفتم این مزد حق فردوسه. حقی که تا ابد گردن منه و تمام تلاشمو میکنم تا ذره‌ای از اون حق رو ادا کنم. 3 روز از پیدا شدن اون کاغذ گذشته بود و من 6 تنگ حواسم به رفت و آمده شهناز بود. میخواستم بدونم روز 3 کجا میره. اما شهناز حتی از اتاقشم بیرون نمی اومد. انگار بو برده بود. به هر حال کیومرث رفته بود و منم مدام زیر نظرش داشتم. شایدم فهمیده بود کاغذ گم شده و قید دیدارش با محمودو میزد. اشتباه از خودم بود. از اول باید کاغذو به دست فائزه میدادم تا بذاره سر جاش. اصلا لازم نبود به کیومرث چیزی بگم. اونطور خودم حواسمو جمع می‌کردم و سر به زنگا مچ شهناز رو می‌گرفتم. کیومرث از سفری که حدس می‌زدم ساختگی باشه برگشت و خبری از محمود نشد. به قول خودش زمین و زمانو به هم دوخت، خاک ده را علا کرد، اما محمود انگار آب شده بود و رفته بود تو زمین. هرچند کیومرث نمی‌خواست اینو باور کنه و مدام آدماش در پی محمود بودن. نوروز بود و تقریباً 6 ماه آبستن بودم و شکمم بزرگتر شده بود. اما هنوز میتونستم با پوشیدن لباسای گشاد شکممو از بقیه مخفی کنم. جز همیرا و مهسا و زینب کسی نمیدونست آبستنم. زینب میگفت درستش هم همینه. وقتی میبینی چشم دیدن تو ندارن، همه ندونن آبستنی بهتره. سال نو شده بود و کیومرث ترتیب خواستگاری رو داده بود. میگفت دیگه بیشتر از این نمیشه مهدی رو سردوون. خبر فرستاده بود واسه آقام و برادرام تا غروب نشده بیان عمارت اربابی و مراسم همونجا برگزار بشه. به خدمه هم سپرده بود شاهنشین رو حاضر کنن و شیرینی و میوه رو به قدر کافی تهیه کنن. اون وسط حالا خاتونم میرفت و میومد و من و ایلو تبارم و نفرین میکرد.
گفت خودتو اون طوله که از محموده، اما به کیومرث هم بستی کم بودی. خواهرت هم عین زالو افتاده رو اموال ما و میخواد از قبل ما با یه خانواده اصیل وصلت کنه. از حرفای طلا در مورد سهراب بی نهایت ناراحت میشدم. اما اون روزا ترجیح میدادم در برابر حرفا و توهینش سکوت کنم. هرچند سهراب که حالا تقریباً 2 ساله بود خیلی خوب میفهمی تو اون عمارت بزرگ جز من و پدرش و خدمه کسی دیگه ای دوستش نداره. گاهی که با نظارت خودم تو حیاط بازی میکرد به محض دیدن طلا خاتون بچه به سرعت به سمتم میدوید. مهسا میگفت 1-2 بار که دست سهرابو گرفته بودم طلا خاتون با حرص نیشگون سفتی از بچم گرفته بوده. برای همین نمیذاشتم سهراب از جلوی چشمم دور بشه، چون میدونستم طلا خاتون اگه فرصت کنه جون بچه‌مم میگیره. هوا هنوز روشن بود وقتی آقام و برادرام بدون زن و بچه‌هاشون به عمارت اومدن. میدونستم اگر دست خودشون بود پا تو اون عمارت نمیذاشتن. اما خب کی بود که تو اون روستا بتونه به کیومرث خان نبگه. از بالای ایوون داشتم نگاهشون میکردم. مجلس مردونه تو قسمت اصلی شاهنشین بود و زنونه تو بخش دیگه از شاهنشین. مهسا که دید زن برادرام نیومدن با بغض گفت میگم آبجی اینجوری از طرف ما هیچ زنونه ای نیست. اخ میکردم و گفتم پس من چیم؟ خیر سرم زن خانم. دیگه بهتر از این. بعدم دستی به چارقدش کشیدم و با جدیت ادامه دادم حرمت از این بالاتر. مهسا اما با دلهره گفت همین ما 2 نفر کاش لااقل عروسا اومده بودن. اینجوری از همین الان منو بی حرمت کردن جلوی خانواده مهدی. بازوشو گرفتم و برش گردوندم سمت خودم. دستی به چارقدش کشیدم و با جدیت گفتم حرمت از این بالاتر که تو شاهنشین عمارت اربابی مراسم خواستگاری برگزار شده. تازه خود کیومرث خان همه کاره این مراسمه. تو هم اینقدر نگران نباش. همه چیز به بهترین شکل ممکن انجام میشه. اینا رو گفتم و مهسا رو به زینب سپردم و خودم راهی قسمت زنونه شدم. سهراب پیش کیومرث بود و من چقدر دلم میخواست بدونم وقتی آقا جون و برادرام میبیننش چه عکس العملی نشون میدن. دم غروب بود که اقوام مهدی اومدن. خانواده شلوغی بودن. شلوغ و صمیمی. انگار دوستی دیرینه‌ای داشتن با خانواده خان. چون طلا خاتون با حفظ ظاهر راهی زنونه شده بود و داشت با مادر و خواهرای مهدی حرف میزد و هیچ به روی خودش نمیاد که چشم دیدن ما رو نداره و از صبح داشته ما رو نفرین میکرده. با فاصله ازش کنار یکی از خواهرای مهدی نشستم. سلیمه خانم بزرگترین خواهر مهدی. به محض دیدنم لبخندی زد و گفت مبارک باشه عروس خان. نمیدونستم آبستنی. لب گزیدم و سرمو پایین انداختم. صداش اونقدری بلند بود که کل زنا بشنون. طلا خاتون با چشمای گرد شده از حیرت نگام کرد. سلیمه خانم که شرایطو دید معذب گفت ای وای خدا مرگم بده. نگو که کسی خبر نداشته. طلا خاتون گلویی صاف کرد و با یه لبخند تصنعی گفت چرا سلیمه بانو؟ مگه میشه خبر نداشته باشیم؟ بعدم نگاه تندی به من انداخت و صحبتشو از سر گرفت. سلیمه خانم با لبخند معناداری گفت انگار حرف و حدیثایی که پشت سرت میزنن زیادم غلط نیست عروس خان. میگن طلا خاتون چشم دیدن تو نداره. لبخند محوی زدم و سکوت کردم. اونم وقتی دید میلی به حرف زدن در مورد این ماجرا ندارم دیگه چیزی نگفت. مراسم اون شب به خوبی برگزار شد. کیومرث تنه تمام شرط و شروطای سنگینش رو گفت و اقوام مهدی هم به حرمتش مخالفتی نکردن. مهریه و شیربهای سنگین و ساختن خونه نزدیک عمارت اربابی رو مهدی و خانواده‌اش قبول کردن و قرار شد همون شب عقد موقتی بینشون خونده بشه. چون به قول پدر بزرگ مهدی به خاطر رفت و آمد زیاد مهدی به عمارت درست نبود بیشتر از این نامحرم بمونن. زینب مهسا رو صدا زده بود. اون شب مهسا عین ماه شده بود. خوشگل و محجوب ولی هیچ کسی قد من نمیدونست که مهسا چه درد و رنجایی کشیده تو این سالها. از صمیم قلبم آرزو داشتم خوشبخت بشه و این بخت براش خوشیوم باشه. کنار خودم نشوندمش. دست سردش رو محکم گرفتم و زیر گوشش زمزمه کردم تا جون دارم کنارتم آبجی. از هیچی نترس. لبخند پربغضی زد و قطره اشکی روی گونه‌اش چکید. پدر بزرگ مهدی خطبه محرمیت رو جاری کرد و خواهر کوچیکتر مشغول پخش کردن شیرینی شد. همه اقوام مهدی با مهسا رو بوسی کردن و بهش تبریک گفتن. کمی که گذشت احساس کردم سهراب کمی بیقراری میکنه. برای همین به همیرا گفتم تا بره اونو از دست کیومرث بگیره و برای لحظاتی اونو ببرم بیرون تا بلکه توی حیاط کمی بازی کنه و از اون محیط شلوغ دور بشه و آروم بگیره. سهراب به بغل وارد حیاط که شدم چشمم به بهروز افتاد. دروغ نبود اگر میگفتم که دلم واسش بی نهایت تنگ شده بود. قبل از ماجرای خواستگاری حاجی و فرار کردنم بهروز همیشه حامی و پشتیبانم بود.
و اینطور شد که بی اختیار نزدیک بهروز شدم. صدای قدم‌ها رو که شنید سرشو بالا گرفت. با دیدنم حس کردم چشماش برقی زد. لبخند محوی به لبش نشست. 2 قدمیش ایستادم و با بغض گفتم سلام داداش. سیگار توی دستشو با پا خاموش کرد و سردرگم نگام کرد. احتمالاً اونم عین من نمیدونه سلام باید چه رفتاری داشته باشه. برای همین خودم پیش قدم شدم. لبخند محوی زدم و گفتم دلم برات تنگ شده بود داداش. با این حرفم بغلشو باز کرد و منم دیگه معطل نکردم. بیقرار فرو رفتم تو بغل گرم و مردونش. بهروز دستی به شونم زد و با محبت گفت حلال کن آبجی، حلال کن. از بغلش بیرون اومدم و اشک روی صورتم رو پاک کردم و با صدای لرزونی گفتم خوبی داداش؟ زندگیت خوبه؟ شنیدم پدر شدی. وقتی مهسا گفت باورم نشد. عروسا چرا نیومدن؟ بهروز آهی کشید. من گفتم نیان. خیال کردم خواهری که این همه سال ازمون خبر نگرفته چشم دیدنمونو هم نداره. ما هم به اصرار شوهرت اومدیم. یعنی راهی نداشتیم که نیان. سهراب که بغلم بود و از این دست به اون دست کردم و گفتم نگو این حرفو. من اگر نمی اومدم دلیل داشتم. آقا جون بدجور منو از خونش رونده بود. بعدم مهسا. برای همین با خودم میگفتم اصلا بیام چی بگم بهتون. راستی پسرمو دیدی؟ بهروز لبخندی زد و لپ سهرابو کشید. بله، شازدتونو دیدم. با بچگیای خودت مونه میزنه. همونقدر شر و شیطون. سراغ آقامو برزو و بهرامو ازش گرفتم. دلم لک زده بود برای دیدنشون. اما بهروز میگفت آقا جون صدقه سر زن جدیدش دیگه حتی دل خوشی از پسرا هم نداره. دخترا که جای خود دارن. برزو هم که به تازگی پدر شده بود و هر دو زندگی دور از حاشیه‌ای داشتن. همونجا از بهروز قول گرفتم بیشتر به هم سر بزنه. حتی به سرم زده بود یه مهمونی بدم و همشونو دعوت کنم امارت. اما قبلش باید از کیومرث اجازه میگرفتم. مراسم اون شب به خوبی برگزار شد. کیومرث واقعا رو سفیدم کرده بود. انگار که مهسا خواهر خودش باشه. مهسا هم از این وصلت حسابی راضی بود و روپا بند نبود و لحظه‌ای لبخند از لبش دور نمی‌شد و مدام از وجنات آقای داماد میگفت. یادم فردای اون روز وقتی کیومرث از عمارت بیرون زد دست سهرابو گرفتم تا صابونش رو تو حیاط بهش بدم. داشتم با هزار جور خواهش و تمنا لقمه نون و نیمرو رو به خورد سهراب میدادم که سر و کله طلا خاتون پیدا شد. میدونستم امروز و فرداست که بیا سراغم بابت پنهون کاریم بازخواستم کنه. سهراب محض دیدن طلا خاتون دوید و اومد کنارم نشست و سرشو تو بغلم قایم کرد. با بغض بوسه‌ای به سرش زدم و از مهسا خواستم بچه‌مو ببره بالا. طلا خاتون با اخمایی در هم روی تخت نشست و طلبکار گفت برای چی بهم نگفتی آبستنی؟ نمیدونستم چی جوابشو بدم. اصلا نمیدونستم با این زن چطور میشه از در صلح وارد شد. هرچند هیچ دل خوشی ازش نداشتم اما مجبور بودم باهاش سازش کنم. به خاطر کیومرث. برای همین با صدای آرومی گفتم کیومرث نمیخواست کسی بدونه. پوزخندی زد و گفت این بار بچه یکی رو انداختی گردن پسر ساده و زود باور من. هان؟ نگاه تندی بهش انداختم و دیگه نتونستم جلوی زبونمو بگیرم و خیلی رو گفتم اونی که بچه یکی دیگر رو انداخته گردن پسر شما شهنازه، نه من. یه روزی این حقیقت بهتون ثابت میشه و از حرفای امروزتون پشیمون میشید. حرفم تموم نشده چنگی به بازون زد و با خشم گفت وقتی میخوای اسم برادرزاده منو به زبون بیاری دهنتو آب بکش. فهمیدی؟ شهناز اصیلزاده است. هم خون خودمه. نه عین تو یه رعیت بیارزش که با لبخند هر مردی خودتو در اختیارش گذاشتی. اول حاجی، بعد محمود، بعدم بچه احمق و ساده من. از تهمت نابحقی که بهم زده بود داشتم میسوختم. دندونامو به هم فشردم تا اشکم جاری نشه رو صورتم، چون نمیخواستم جلوی این زن ضعف نشون بدم. نفس عمیقی کشیدم و خواستم جواب طلا خاتونو بدم که صدای جیغ مهسا به گوشم رسید. نفهمیدم چطور از جا بلند شدم و به سرعت از پله ها بالا رفتم. قلبم تون تون میزد و بچم لگدای محکمی به شکمم میزد. بالا که رفتم با دیدن سهراب که غرق در اون مایه قرمز بود حس کردم جون از تنم رفت. دستمو به نرده ایوون گرفتم و بیجون روی زمین نشستم. شهناز با فاصله از سهراب و مهسا ایستاده بود و دخترش رو بغل گرفته بود و با نفرت نگامون میکرد. مهسا که حال منو دید سهراب و بغل گرفت و دوید سمتم. محجبی، این خاک بر سر من. طوری نیست به خدا. خوبه، حالش خوبه. ببین آبجی. بازوی سهرابو گرفتم و با دقت به سر و صورتش نگاه کردم و نالیدم. چی شده مهسا؟ چی به سر بچم اومده؟ چرا صورتش این شکلیه؟ مهسا حقیق کنان اشاره‌ای به شهناز کرد. کار اون بود آبجی. طلا خاتون که پشت بند من اومده بود طلبکار گفت
چه خبره؟ چرا امارتو گذاشتی رو سرت؟ بچه است افتاده. شهناز با دیدن طلا خاتون انگار جرأت پیدا کرده باشه با زبون درازی گفت حقشه. تا اون باشه دست رو بچه‌م بلند نکنه. مهسا که خیلی سهراب دوست داشت و بد جور زورش گرفته بود با خشم گفت سهراب فقط یکم موی نرگس رو کشید. ولی تو چی کار کردی؟ محکم هلش دادی بچه خورد زمین. اینو که شنیدم حس کردم دیگه نمیتونم بشینم و هیچی نگم. دیگه سکوت بس بود. گریه سهراب و صورت غرق در اون مایه قرمزش جیگرم آتیش زده بود. بچم صورتش زخمی شده بود و بلند بلند گریه میکرد و این واسه منی که از خودم میگذشتم تا بچم اشکی به صورتش نشینه از مرگ هم سخت‌تر بود. اما آخرین تیر رو خود شهناز زد که با نفرت گفت بچه ی حرومی تو درست تربیت کن تا دست رو بچه من بلند نکنه وگرنه سری بعد بدتر از این میکنه. بس بود. هرچی اون مدت سکوت کرده بودم بس بود. باید یه جا حد شهناز رو بهش نشون میدادم. واسه همین سهرابو گذاشتم بغل مهسا و بی توجه به حال خرابم با یه حرکت از جا بلند شدم و حمله ور شدم سمت شهناز و تا بخواد به خودش بیاد چنگی به موهاش زدم و هلش شدم سمت دیوار. صدای جیغ شهناز و فریاد طلا خاتونم باعث نشد شهنازو ول کنم. محکم موهاشو کشیدم و فریاد زدم یک بار دیگه دستت به بچه من بخوره کاری میکنم که مرگ واسط آرزو بشه. به خدا از زندگی میگذرم و نابودت میکنم. نرگس که هیچی نمیدید بلند بلند گریه میکرد. اما اون لحظه حتی دل من به حال اونم نمیسوخت. طلا خاتون سری به سمتم اومد و بازومو گرفت و منو که اینه یه شیر زخمی خشمگین بودم کشید کنار و فریاد زد به چه حقی دست روی عروس من بلند میکنی؟ اینا همش کمکاری یکی و مرسه که تو اینطور هار شدی. صبر کن به حسابت میرسم. اینو گفت و زمینم زد و افتاد به جونم. مهسا هم نمیدونه سهراب آروم کنه یا به کمک منی بیاد که افتاده بودم زیر دست و پای طلا خاتون و اون تمام تلاششو میکرد تا به شکمم ضربه بزنه. از ترس جون بچم دستم و حفاظ شکمم کردم که مهسا با عجله به سمتمون دوید و خودشو جلوی من انداخت. شهنازم اومده بود به کمک طلا خاتون اما هیچ کدوم حریف خشم من نمیشدن. به سختی از جا بلند شدم و دست شهناز که محکم دور موهام پیچیده شده بود و گرفتم و محکم هلش دادم عقب. شهناز و نرگس هر دو با صدای بدی زمین خوردن و من وحشت زده فقط نگاهشون میکردم. طلا خاتون که حال روز اونا رو دید سری دوید سمت شهناز. منم معطل نکردم. دویدم سهرابو بغل گرفتم و همراه مهسا به اتاقم پناه بردم. صدای جیغ و فریاد طلا خاتون میومد که خادمه رو صدا میزد و کمک میخواد. بازوی مهسا رو گرفتم و گفتم برو همیرا رو بیار. جفتتون بیاد اینجا. زود باش. یه پیغامم واسه مراد بفرست که خبر بفرسته کیومرث هر جا که هست برگرده امارت. زود باش تا درگیر شهنازن. زود باش آبجی. زیر شکمم حسابی درد میکرد. بچه‌م بیقرار به شکمم ضربه میزد و من اصلا نمیدونستم باید چی کار کنم. مهسا که رفت از ترس جونم چفته در رو انداختم. قلبم اما عین گنجش تون تون تو سینم میکوبید. سهرابم هنوز گریه میکرد و من اصلا نمیدونستم کجاش زخمی شده. با دستای لرزون صورت بچه‌مو با پارچه تمیز کردم و تازه فهمیدم بالای ابروش شکسته و از همونجا اون مایه قرمز میاد. اما بیشتر اون مایه قرمز از دماغش بود. چونشم زخمی شده بود و لبشم از داخل پاره. با گریه شهناز و نفرین کردم. نمیدونستم چطور این بچه رو انداخته که همچین بلایی سر صورتش اومده. محکم سهراب و بغل گرفتم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. از طرفی غصه سهراب و از طرفی ترسم بابت شهناز و نرگس. اگه بلایی سرشون میومد نمیدونستم باید چی کار کنم. صدای داد و فریاد طلا خاتون چند دقیقه‌ای میشد که کامل قطع شده بود و من امید داشتم شهناز و نرگس چیزیشون نشده باشه. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که ضربه‌ای به در خورد. با شنیدن صدای مهسا سری در رو باز کردم و نگران گفتم چی شد؟ مهسا و همیرا هر دو نگران وارد اتاق شدن و مهسا گفت نرگس بیهوش شده آبجی. بچه رو سوار ماشین کردن و بردنش. نمیدونم کجا. شاید شهر. با غصه گفتم آخه این چه مصیبتی بود که سرم اومد. مهسا بیا بچه‌مو ببین چی به سرش اومده. همه جاش زخمیه. من چی کار کنم؟ به من بگو چی کارش کنم. اصلا اگر شهناز این بلا رو سر بچم نمی آورد منم اونطور عصبانی نمی شدم که کنترل خودم رو از دست بدم و اون بلا سر نرگس بیاد. همیرا با دقت نگاهی به صورت سهراب انداخت. خانم جان این بچه رو هرچه زودتر باید برسونید به شفاخونه. جای سالم تو صورتش نمونده. حرف همیرا تموم نشده دردی پیچید تو کمرم. لب به دندون گرفتم و نفس عمیقی کشیدم که مهسا با دلواپسی گفت چی شده آبجی؟
ضربه خورد به شکمت؟ با گریه گفتم نه، وقتی هول کردم و از پله ها دویدم اینجور شدم. چی کار کنم مهسا؟ اگه بلایی سر اونا بیاد چی؟ مهسا با غیظ گفت به درک، حقشونه هرچی سرشون بیاد. تو به فکر صورت آشولاش بچه خودت باش. میبینی که هنوز این مایه قرمز بند نیومده. چند جای صورتش پاره شده. با گریه به سهراب نگاه کردم. همیرا سعی میکرد ریزیشو بند بیاره، اما بچم کل صورتش زخمی شده بود. وقتی فهمیدم طلا خاتون و خان شهناز و دخترشو بردن، تازه جرأت کردم از اتاق بیرون بزنم. دردم و نادیده گرفتم و مرادو صدا زدم تا بیاد بالا. مراد با عجله بالا اومد. با دیدن صورت سهراب چشماش گرد شد و گفت ای خاک بر سر من، چی شده خانم جان؟ با بغض نالیدم خبر فرستادی واسه کیومرث خان؟ بله خانم جان، یکی رو فرستادم بره پیشون. با همون حال و روزم سهرابو بغل گرفتم. آخه بچم فقط تو بغل خودم آروم میگرفت. مراد خواست سهرابو از بغلم بگیره که مانع شدم. برو ماشین رو روشن کن، بچه‌مو برسونم یه جایی. هلاک شد بس که گریه کرد. مراد جلوتر رفت و ماشین رو روشن کرد. من و مهسا همراه سهراب سوار ماشین شدیم. اما هنوز از در عمارت بیرون نرفته بودیم که کیومرث سراسیمه وارد عمارت شد. با گریه به سمتش رفتم. به محض دیدنم هول زده گفت چی شده؟ شهناز و نرگس چرا راهی شهر شدن؟ با حرص گفتم بیا ببین دختر دایی چه بلایی سر بچم آورده. یه جای سالم تو صورت سهراب نذاشته. زن گنده خودش قاطی دعوای بچه‌ها کرده. سهرابو محکم هل داده زمین. بچم اونقدر گریه کرد که خوابش برد. کیومرث وحشت زده به سمت ماشین اومد. چشمش که به صورت آشولاش سهراب که تو بغل مهسا خوابش برده بود افتاد، به تندی گفت تو کجا بودی؟ این همه آدم دور خودت جمع کردی، اون وقت نتونستی مراقب این بچه باشی؟ میدونستم کیومرث به شدت روی سهراب حساسه، مخصوصا که خان و طلا خاتون محبتی به سهراب نداشتن و کیومرث سعی میکرد جای خالی اونا رو هم واسه سهراب پر کنه. با گریه گفتم فکر کردی من حریف میشدم کیومرث؟ این بچه فقط یکم موی نرگسو کشیده، اما اون شهناز افریته ناغافل جوری بچه رو هل داده که بچه نتونسته خودشو نگه داره و میبینی که طوری زمین خورده که جای سالم تو صورتش نمونده. منم به دفاع از سهراب عصبانی شدم و هلش دادم، اونم زمین افتاد. نرگسم بغلش بود ولی طوریش نشد، یعنی من محکم هلش ندادم. کیومرث گیجو درمونده سویچ ماشین رو از مراد گرفت و سوار شد. منم کنار دستش نشستم و با غصه خیره شدم به سهراب. درست تعریف کن ببینم چی شده. از عمارت که دور شدیم سکوتو شکستم و با صدای خفه‌ای گفتم مادر دیشب فهمیده بود آبستنم. صبحی اومده بود واسه تهدید کردنم و کل ماجرا رو برای کیومرث تعریف کردم و در آخرم گفتم مادرت قصد داشت بلایی سر بچم بیاره کیومرث. از عمن و زمین زد و با شهناز افتادم به جونم. مهسا شاهده، یکی دوتا از خدمه هم پایین بودن. مادرت فقط میخواست به شکمم لگد بزنه. منم اگر کاری کردم از خودم و بچه‌هام دفاع کردم. میخوام اینو باور کنی. و دوباره زدم زیر گریه و برگشتم عقب و سهرابو نگاه کردم و گفتم من دیگه تو این عمارت نمیمونم کیومرث. به خدا که این بار دیگه از حرفم بر نمیگردم. اصلا بمونم که چی بشه، که نوبه بعد ولای بدتری سر بچم بیارن. کیومرث کلافه مشتی به فرمون کوبید. خیلی خوب، بعدن در موردش حرف میزنیم. اینقدر خودخوری نکن، انگار یادت رفته آبستنی. زیر دلم تیر کشید. آخی از درد گفتم و تو خودم جمع شدم که مهسا با گریه گفت خدا خودش رحم کنه. از حول سهراب و ضربه‌هایی که به شکمت اومده معلوم نیست چه بلایی سر این بچه بیاد آبجی. کیومرث سرعتش رو بیشتر کرد. دردم لحظه به لحظه اما بیشتر میشد و حس می‌کردم لباسم خیس شده. از طرفی درد خودم و نگرانی بابت بلایی که ممکن بود سر نرگس بیاد، از طرف دیگه حال سهراب و گریه‌های شدیدش حالمو به شدت بد کرده بود. تا برسیم به شفاخونه شهر 1000 بار مردم و زنده شدم. کیومرث که ماشین رو نگه داشت دست مهسا رو گرفتم و نالیدم حس می‌کنم اون ریزی دارم. مهسا وحشت زده گفت خدا مرگم بده آبجی. آقا کیومرث شما سهرابو بردارید من کمکش کنم پیاده شه. با کمک مهسا از ماشین پیاده شدم. کیومرث زودتر از ما داخل دوید و از پرستار خواستا به کمک من بیاد. منی که دیگه از شدت درد حال خودمو نمیفهمیدم. فقط دلم خوش بود به ضربه‌های گاه و بیگاه بچم، به اینکه هنوز زنده است. کیومرث به تنهایی سهرابو برای معاینه و بخیه کردن زخماش برد. مهسا هم همراه من موند تا طبیب بیاد و منو ببینه و معاینه کنه. طبیب اما بعد از معاینه با اخمایی در هم گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید.
و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.